بینندگان عزیز، با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز دوشنبه است، هفتم ماه ژانویه سال 2019 میلادی، برابر است با 17 دی ماه 1397. فقط برای اینکه ببینید وضعیت کمپوزیسیون چقدر خرابه، شما نگاه کنید در چند روز گذشته، ببینید چقدر فراخوان علکی از این جنبش های تنبونی پشت کامپیوتر، جلو کامپیوتر به دستون رسیده که بیاین 17 دی ماه میگیریم و میریم تو میدون و این کارو میکنیم و اون کارو میکنیم و فرش گرد باز میکنیم و فرش چارگوش، و هیچ اتفاقی نیفته. من دو تاشو براتون نشون میدم، خود شما قضاوت کنید. یه دوستی داریم، این خانم فریمان، خیلی خانم با سوادی، این چیزها رو دنبال میکنه و اینها، دیدم برای من اینو فرستاده، گفتم حالا باید صبر کنید ببینید چه خبر میشه. این اولینش هست. شما نگاه کنید دوستان، این فراخوان بعد از 40 سال اپوزیسیون ایران. حالا اپوزیسیون ایران کیه؟ وقتی آقای روح الله زم، یه بچه آخوند، میاد فقط به دلیل اینکه یه سری پول داره، از به اصطلاح معروفیت آقای بیژن فرهودی هم استفاده میکنه و برنامه هایی رو میذاره، ببینید بعد میشه این. نگاه کنید، فراخوان، اعتراضات سراسری، تجمعات مسالمت آمیز و سراسری علیه ظلم، فقر و استبداد. کی؟ همین امروز دوشنبه 17 دی ماه. کجا؟ در همه شهرها، کارگران، معلمان، پرسنل بیمارستان ها، رانندگان، مال باختگان مؤسسات مالی، بازنشستگان، بازاریان، کارمندان، دانشجویان، بیکاران و همه معترضان تشکیل تجمعات طبق اصل 27 قانون اساسی آزاد است. شورای هماهنگی رسانه های مردمی و مبارز. نه اسمی، نه وبسایتی، نه یه شخصیت شناخته شده ای، هیچ، خالی خالی. یعنی واقعا من امروز شما رو از این استودیو بردارم ببرم، دریچه رو باز کنیم، ایران رو نگاه کنیم. یه برنامه داره این آقای عربزاده، ببخشید نوریزاده، میگه دریچه ای به خانه پدریم. حالا ما این دریچه رو باز کنیم، ایران رو نگاه کنیم. خیلی ممنون آقای سم از کالیفرنیا، میگه looking good but small. خب آقا چه کنیم، ما اسمال دنیا آمدیم. چیش اسماله؟ کجاش اسماله؟ شما از کجا داری نگاه میکنی؟ حالا بهتر شد، در هر صورت ما اینجا فول سایزیم. و میگه که فلفل نبین چه ریزه، بشکن ببین چه تیزه. گاهی وقتا همون کوچولو و نقلی باشی بهتر. خب بذارید من 17 دی ما دومیشو به شما نشون بدن. اون اولیش بود که برای این دوستم خانم فریمان نوشتم که حالا شما صبر کن ببین چه اتفاقی میفته. این دیروز و امروز صبح اینا بود. 17 دی شماره 2، اینو نگاه کن. بگردید توی صفحات فیسبوک ببینید چند تا صفحه به نام رضا پهلوی و هر کسی که خودش ترسو و بزدل و شخص حقیقی نیست، پشت عکس این ترسو قایم شده. ببینید اونا دیگه کیان. حالا نگاه کن، شاهزاده رضا پهلوی، اصلا معلوم نیست این گفته نگفته. میتونید توی فیسبوکش چک کنید، یه فیسبوکی داره، آفیشال نمیدونم فیسبوک آف رضا پهلوی. ولی گوش کنید، فراخوان‌های بدون پشتوانه و برنامه را سودمند نمیدانم. یعنی درست این آیت الله ها ایشون فتوا میده. اینایی که میرن از آیت الله سوال میکنن، چی به اون سوال میگن؟ آقا من با پای راست برم تو خلا یا با پای چپ برم؟ آقا وقتی طهارت میگیرم دو تا آفتاب مصرف کنم یا یه آفتاب مصرف کنم؟ اگر اون احمقان نباشند که سوال نکنن، ما احتیاج به آیت الله و ملا و ولایت فقیه و شاه و شازده نادان هم نداریم. ولی گوش کنید، فراخوان‌های بدون پشتوانه و برنامه را سودمند نمیدانم. آیت الله رضا پهلوی، فرزند شاه اسلام پناه. این نوع فراخوان‌ها
که معمولا مرجع قابل اطمینانی هم ندارد، اگه جمع اینجا باید بنویسی ندارند، غیر مسئولانه و زیانبار است. هدایت میدانی اعتراضات بر عهده تشکل‌هایی است که در تشکیلات، حالا دیگه تشکل‌هایی است که در داخل ایران در بطن اعتراضات حضور دارند. فراخوان 17 دی ماه که توسط آمد نیوز و شورای هماهنگی رسانه‌های مردمی و مبارز طراحی شده مورد تایید نیست. یه مشت عقب افتاده، یه مش عقب افتاده واقعا. ببینید دارن چه کار میکنن. و شما برای یه لحظه خودتونو بذارین جای آخوندا، ببینین خداییش خوشحال نیستین که دشمنای شما، تازه اگه اینا دشمن باشن، از آیکیو به این پایینی، آیکیو به فارسی میشه ضریب هوشی، از ضریب هوشی به این پایینی بهره دارن. یکیش میگه بیاین. کجا بیان؟ آقا بیا تو شهرها، تمام شهرها. همین طرفداران رضا پهلوی دو سه هفته پیش یه برنامه گذاشته بودن توی آلمان در میدان فلان، انقدر پرچم آورده بودن که به هر نفری 6 تا پرچم داده بودن، یعنی دیگه باید به دست پاشون میبستن. دیدین این نمایشایی که بعضیا میان سه تا آدمک، دو تا آدمک میذارن، یکیش جلو یکیش عقب، بعد یه چوب میگیره دستش، اون آدمکه این چوبه رو میگیره، اون پشتیش هم این چوبه رو میبندن، این آدمه اینجوری که میکنه این جلوی یا عقبی هم میرقصه. اقلا اون ارزه داشته دو تا روسک رو با خودش بیاره. آقای نمیدونم جعفر نیکخان، نیک جعفرخواه کیه، اینا ارزه ندارن هر کدومشون دو تا عروسک با خودشون بیاره. خجالت بکشید واقعا. خب حالا ویدیو بهتون نشون میدم که این از این، و اونم آقای جان بولتون اینجا میگن وارمونگر، اینایی که دنبال جنگن، اینایی که منافعشون تو اینه که جنگی یه جایی را بیفته، مثل اون دیکچینی، مثل دختر دیکچینی اینا، و اینا پول بسازن. چجوری پول بسازن؟ این بطری آب اینجا پلاستیکی که من و شما گاهی 10 سنت هم میخریم، 24 تاش من میخرم 2 دلار و نیم، حالا گرون که بشه 24 تاشو شما 25 سنت میشه 6 دلار میخرید. اینا میفروشن به ارتش دونه 7 دلار. خب اینجوری پولدار میشی شما. شما فکرش بکن 100 تا بخری، 100 تا 10 سنت میشه 10 دلار، درست میگم؟ 10 تاش 1 دلار میشه 10 دلار، بعد میفروشیش 70 دلار. خب 100 تا میفروشیش 700 دلار. ببخشید 10 دلار میخری 700 دلار میفروشی. از این سودی بیشتر، از این درآمدی بیشتر بالاتر، اون وقت اینجوری میشه. پلیسای آمریکا تعداد این جزء، آیا میدانید، آیا میدانید تعداد خودکشی های پلیس آمریکا از پلیس هایی که در حال خدمت کشته میشن، حالا یا به وسیله تیراندازی یا به وسیله تصادف، بیشتره؟ تعداد خودکشی، اگه این سعید یا دوستان دیگه لینکشو پیدا کنن بنویسین، The number of suicide police are more than number of police killed نمیدونم on duty فلان. پیدا میشه، انگلیسی اصلا بهتر از من. خب این آمریکا اینجوریه. اونایی هم که میرن جنگ وقتی برمیگردن روزانه 22 نفرشون خودکشی میکنن. چرا؟ رفته و برگشته خونهشو از دست داده، الان کارش استخدام نمیکنن، میبینه بهترین دوستش الان آمده با زنش زندگی میکنه، زنم طلاق میخواد. یک ماجرای، یک کثافت بازی. چرا؟ بیشتر این بنده خدایی که رفتن، درسته بعضی هاشون جوان بودن، اون روحیه بیا بریم مملکت رو نجات بدیم، پیتریاتون یعنی وطن پرستی و اینها رو به اصطلاح تریک، ولی بیشترشون پول، احتیاج. طرف نمیتونه دانشگاه معمولی بره، میگه من میرم ارتش، ارتش منو میفرسته دانشگاه، هم اونجا به هم حقوق میده، هم بعد که اومدم اینجور بعدم 8 سال کار میکنم برای ارتش، بعد میام میرم یه جای دیگه استخدام میشم. حالا اینا 17 سال، الان 18 ساله یه جنگ، 9 تا جنگ آمریکا الان داره انجام میده که میگه بعضیاش خود ما نمیدونیم تو کدام کشورها هست. این ترامپ شالاتان
با همه پدر سوختگیش، با همه حماقتش یه حرفی رو درست میزنه، چیزی که از بلد نیست رو درست اجرا کنه. میگه ما که پلیس دنیا نیستیم، همه جا آجان فرستادیم و همه جا هم ریختیم به هم، اینا رو برگردونیم بیاریم اینجا. که البته اگر درست عمل میکرد، خب مردک شما اینا رو برگردون بیار دیگه، احتیاج نیست دیوار بسازی، اینا رو ردیف بغل هم که بذاری 2000 مایل آدم میتونی بذاری دم مرز هم با اسلحه. اینقدر این ور اونور از ژاپن، از آلمان، شما از کره جنوبی، اینا میگن یو نیمت، میگن شما اسم ببر اونجاست. و آمریکا هر روز داره بدتر بدتر میشه. حالا بذارید من براتون این جان بولتون احمق رو نشون بدم. و چه سالی الان؟ سال 2019 است. این واقعا این شالاتان کان آرتیست، کان آرتیست یعنی کلاهبردار. ببینید چی میگه. به مجاهدین بدبختی که آمدن این برنامه رو راه انداختن، یه مش خارجی دانشجو سیاپوس رو دعوت میکنن، دو سه ردیف جلو سعی میکنن ایرانی لوکینگ، اونایی که قیافه ایرانی دارن بذارن، اون ردیفای پشتی اصلا یه سریشون خوابن، چون آمدن اون چیه ویلپند چیه اونجا مشروب خوردن خوابن فلان گشتن، یه سریشون هم اصلا نمیدونن برای چی آمدن. وقتی بهشون میگه آقا تو آمدی برای یک گرد همایی سیاسی، میگه آقا من اصلا سیاسی نیستم، مصاحبه هایی رو که دیگران انجام دادن. همین تو آمریکا جلو اداره امور خارجه، وزارت امور خارجه، تو خیابون کانستیتوشن، خیابون قانون اساسی شماره 21-22، خود من اونجا فیلم برداری کردم چندین بار برای این مجاهدین، و برید ببینید که چه کسایی رو آورده بودن. حالا نگاه کنید ببینید جان بولتون که از اینا پول میگیره، پولهای کلان، اونجا برای این باید تمام وسایل رو از جمله خانم و نمیدونم دختر و مختر فراهم کنن. اون خانم مجاهدی که میگه من رفتم اینا تو اون اتاق نیم ساعت به من انگلیسی یاد دادن، هیچ ایرانی دیگه نبود که به این انگلیسی یاد بده که میره اینا بهش انگلیسی یاد بدن. بفرم. Of the regime are not going to change, and therefore the only solution is to change the regime itself. And that's why before 2019 we here will celebrate in Tehran. Thank you very much. میگه که رژیم ایران اخلاق و رفتارش قابل تغییر نیست، پس باید خود رژیم رو تغییر بدیم. کی؟ حالا این جولای بوده و ما قبل از سال 2019 که الان 7 روز شم گذشته در تهران فروپاشی این رژیم رو جشن میگیریم. اونا هم یعنی حماقت دیگه تا اینجا از سرم رفته بالاتر. یه دوستی به نام آقای علی اکرامی نوشتن سلام آقای سوری، با تشکر از برنامه خوب و پربیننده تان، لطفا فرصتی هم در اختیار خانواده های اعضای سازمان مجاهدین خلق در ایران بگذارید تا صدای اعتراض خود را در مورد نقض بدیهی ترین حقوق شهروندی وابستگانشان توسط مریم رجبی به گوش جهانیان برسانند. دوست عزیز، ما این کار رو بارها انجام دادیم. باز هم اگر اون دوستانی که شما میگید تماس بگیرن با کانون آوا، من که نمیشناسم، اونها باید، شما که میشناسید باید با اونها تماس بگیرید، اونها با کانون آوا تماس بگیرن. سعی کنیم ما مثل سازمان مجاهدین نباشیم، کارامون الکی بی برنامه نباشه، با برنامه بیان صحبت کنن، ما خوشحال میشیم. خود من چندین بار با اینها صحبت کردم، از اون خانواده شیرازی که دو تا از برادراش هنرمند بودن رفتن تو این سازمان، فکر کردن میان اروپا کار میکنن، الان اونجا موندن، تا اون مادری که گفت فرزندش رو اسیر بوده با یک گونی شکر معاوضه کردن. دوستان این سازمان مجاهدین که میره یه نفر رو میاره و میگه این عضو منه، این رو بابت یک گونی شکر آورده و بعد از 30 سال این عضو میفهمه که آقا این سازمان نیست، فرقه است،
جدا میشه میگه این مزدور آخوندا بوده، یکی نیست از اینا بپرسه خب احمقا شما چه سیستمی را انداختید که این همه مزدور آمده توش دوره دیده؟ اصلا دیگه خمینی و آخوندا لازم نیست وزارت اطلاعات داشته باشن، هر کیو میخوان استخدام کنن آقا این کاغذ رو بگی، این درخواست کار ما قبولت کردیم، برو سازمان مجاهدین اونجا آموزشش میدن. تازه اینا سپاه قدسن، یه مش پیرمرد پیرزنی که آمدن بچه هاشون رو ببینن چه در عراق چه در آلبانی و اینها، میگه اینا سازمان قدسن. این سازمان به حدی رسیده و به حدی سقوط کرده آمده پایین که یه مش پیرمرد و پیرزن رو میگه سازمان قدسن، که آدم بگه خب اگه اینا سازمان قدسن بیچاره چرا حریف اینا نمیتونی بشی؟ پس کارمون این مجاهدین، اون شاه اللهیا، شما طرفدار کی هستین؟ امروز با یه آقایی به نام آژنگ، فقط توی شیراز یه دکتری داشتیم به نام دکتر آژنگ و دخترم منم 50 سال پیش اونجا سوزن میزد، آمپول میزد و ایشون یه چیزی نوشته بود اینها. گفتم آقا اینجوری که نمیشه. گفت خب چجوری میشه؟ گفتم باید یه کسی پیدا بشه چند تارم پیدا کنه که با هم برن ایران. احتمالا شما نیستی، خود منم تازه وقتی جوان بودم، من نصف بیشتر عمرم رو خارج زندگی کردم. دیروز داشتم رانندگی میکردم فکر کردم خب من 28 سالم بوده از ایران اومدم بیرون، 34 سال خارج دارم زندگی میکنم، یعنی من بیشتر از نصف عمرم رو. یه کسی این ضریبی شد به من بگه چند درصد شد، بنویسید 28 تقسیم بر 34، بیشتر از نصف عمرم رو خارج زندگی کردیم. برای این دوستم نوشتم آقا من موقعی که جوان بودم، قوی بودم، سالم بودم، در رفتم نتونستم حریف اینا بشم، حالا که پیر هستم پام درد میکنه، سرم درد میکنه، کمرم درد میکنه، به قول آقای اجلالی میگه صبح باید 10 تا قرص بخوریم تا بفهمیم بیداریم زنده هستیم، شب باید 10 تا قرص بخوریم تا بتونیم چند ساعت بخوابیم. آقا بلند شو مثل خمینی آفتابت هم بگیر دست، فیلم هم ازت میگیرن، توی صحرا دستشویی هم رفتی، آقایون سازگارا و قطبی و بنی صدر و دیگران رو اگه تونستی اینا رو سوار هواپیما کنی، هی نگین اینا رو آوردن. میگم آقا اگه اینا رو آوردن خب پس بشین تا یکی هم ببرد شو. چون رضا شاه رو اونا آوردن خودشونم بردن، محمد رضا شاه رو اونا گفتن فعلا اینجا باش خودشونم بردن. شما نمیتونی نصفش رو بگی اونا آوردن، نصفش رو بگی من میخوام بندازم بیرون. خب پدرتو در میارم، میتونی بر، ما نمیتونی. شما اگه یه ماشین داشته باشی احتیاج به تعمیر داشته باشه به من بگی سوربی میتونی اینو درست کنی، حالا که دیگه ماشینا رو هیچ کی نمیتونه درست کنه، من به شما بگم من کاربراتور بلدم ولی انژکتور بلد نیستم، این بهتره؟ یا بگم آره کاری نداری که همینجا وایس من الان میام برم با پیچگوشتی و میچگوشتی بیام بیفتم به جون این ماشین شما، همه رو باز کنم که خودم هم بلد نباشم بچسبونم اینا رو سر جاشون. یادتون باشه هرچی اول باز میکنی باید آخر ببندی، این اولین درس مکانیک، هر چیزی رو اول باز میکنی اونو باید آخر ببندی. اوکی. خب این بهتره که بگم آقا من نمیتونم بلد نیستم، یا بگم میتونم، بعد شما به هر مکانیکی بگی این ماشین رو جمع کن میگه آقا این الان خرجش بیشتر شده، چون باید الان یه سری هم این آشغالایی که اینم گم کرده پیچ و موره و اینا رو، این تنظیمات رو به هم زده، سنسورا رو زده شکنده و فلان اینا درست کن، کدوم بهتره؟ بیان شما هم اگه نمیتونید بگید آقا من نمیتونم. میتونید، تفسیر بلدید تفسیر کن، اون اشکالی نداره. آقا ایشون بلده، آقا مهندس دکتر سهیمی، محمد سهیمی بلده، میخونه نظرشو میگه. ولی اینایی که هی برو بزن من اینجا وایسادم امروز میخوام بچه‌مو ببرم مدرسه، فردا میخوام نوه‌مو ببرم والت دیزنی، اینا رو بریزید تو سطل آشغال تا موقعی که یکی بگه آقا من میام. این حقا میدونید چرا موفق شد؟ برای که گفت من میخوام بیام ایران، و یه مشتی نادان تر از خودش مثل رضا فاضلی، ببخشید رضا فاضلی و اینها، اونام گفتن ما میان. و میدونید چرا مردم یه دفعه قیدشو زدن؟ برای که رضا فاضلی زنگ زد آقا حالا کجا میخوای بری؟ ایران خطرناکه.
خب فکر کردی میخواد بره وکیشن، هر کس میخواد بره وکیشن که دیگه اون یکی بهش زنگ نمیزنه بگه منم میام، خطری نیست که شما بخوای اعلام کنی، بلند میشی میری وکیشن، اون میشه توفیلی، شما میشه کوفیلی. دیدید 17 دی ما امروز. حالا آقا آمدیم و شد، میگم شماهایی که میگین آمدیم شد، من یاد اون عرق خورایی میندازین که عرق میخوردن بعد میرفتن دهنشون میشستن، دست نماز میگرفتن نمازم میخوندن، دوستانشون مسخرش میکردن، یکی تنبونشو میکشید پایین، یکی مهرشو برمیدار، یکی وقتی رکوع میرفت قنبالشو فشار میدادیم با سر بخور زمین چون مست بود، بعدم میگفتن آخه اون عرق خوردن چیه، این نماز خوندن چیه. عین شاه میگفت به اون باور دارم، دوست دارم مشروب بخورم، شایدم اینم وجود داشته باشه. خدا رو چه دیدی؟ اگه خدایی بود میگه آقا این دو رکعت نماز خونده، اقلا بذاریش اونجایی که شعله آتش جهنم زیاد نمیسوزوند. درود بر شما. بفرمایید خانه سالمندان برای کی؟ سازمان مجاهدین یا ما خودمونم دیگه سالمندیم، خیلی چیز نکنیم. در هر صورت آقای شاهین فاتحی به نظر میاد از ما جوانتر هستن و امیدوارم یه روزی هم با ایشون صحبتی داشته باشیم. من خیلی از صحبتایی که ایشون میکنه متین و خوب و منطقی و قشنگه، خیلی چیزاشم قبول ندارم و هیچ اشکالی نداره دوستان همدیگر رو قبول نداشته باشیم توی بخشهایی و مخالف باشیم، هیچ اشکالی نداره تا اونجایی که دشمن نباشیم. و فقط نادان ها هستن که به خاطر اختلاف عقیده با یه نفر دشمنش میشن، ولی من دشمنی با ایشون ندارم، همیشه از ایشون جز احترام چیزی ندیدم، به همین دلیل هم از ایشون ممنون و متشکرم. خب اجازه بدید من این یه میکروفونم اینجا خاموش کنم که صدا پژواک پیدا نکنه، شما رو ببرم چند تا این خودکشی پلیس آمریکا رو گفتم و ببرمتون. یه دوستی برای ما یه ویدیوی فرستاده از آخوند، این آخوندا هم بعضی هاشون الان مجبورن یه حرفی بزنن که فردا بگن نگاه که آقا ما اینجا اینو گفتیم. به اینا میگن نون رو به نرخ روز خوردن. معمولا تا یه شلوغی میشه تو ایران و اینها میبینید، یادتونه چند مدت پیش این سعید بهبانی معتاد وقتی که تو ایران شلوغ شده بود، اینم یه مشکی از خودش خرتر آورده بود، شعار میدادن و فلان، فکر کردن الان ایران انقلاب میشه، اینا میرن یه شغل میگیرن. یکی نبود از اینا سوال کنه آخه شما دوره شاه چه شغلی داشتی؟ انقلاب که شد چه شغلی داشتی؟ که خیلی از اینا تو انقلاب شور و هیجان داشتن. همتون یه مش آدمای بیکاره هستی. اگه 100 تا رژیم بیاد چه از اینا بهتر چه از اینا بدتر، شما به جایی نخواهید رسید. حالا بذارید من این دوستونم ماشاءالله چندین وبسایت و فیسبوک داره، ما وقتی اسمشونو میزنیم دنبال یه ویدیو میگردیم، میبرتمون در صحرای کربلا و بیا و ببین. سعی اجازه بدید من این آخونده رو پیداش کنم. پیدا کردن آخوند هم کار مشکلی است. اینه، بله پیدا شد، اینجاست. تصویرش رو بدم به این کامپیوتر که شما ببینید و عربده هاش رو هم بشنوید. حالا میخواییم باور کنید میخواییم باور نکنید. چه میخواهم بکنم این لباس را؟ وقتی دارم میبینم مردم من دارم پرپر میزنن، وقتی میبینم جوان ها دارن بیدین میشن، جوان ما داره بیدین میشه، جوان نمیتونه ازدواج کنه چون پول نداره، بعد یکی میاد پشت تریبون میگه که اگر پول نداری ازدواج کنی تقوا داشته باش. می پدر برو به پسر خودت بگو تقوا داشته باشه، ببینیم تقوا شکم سیر میکنه یا نه. چطور فرزندان شماها در امریکا دارن تحصیل میکنن اینا تقوا داشتن؟ پسر ابتکار مگه در امریکا نبود؟ پسر خیلی از این مسئولین مگه در انگلیس نیستن؟ در فرانسه نیستن؟ مرگ بر امریکا برای من و شماست. تحصیلات عالیه در اون کشورها برای آقازاده همین مسئولینه. چطور آقازاده های شما تقوا داشتن؟ تقوا رو اون جوانی که 36 بله. خب اولا خیلی جالب بود داخل این نوشته ها، به احتمال زیاد این فکر کنم رو اینستاگرامه که
دیگران هم موقع روش نوشتن اینا نوشته بودن حاج آقا مواظب بیزه هاتون باشید، خیلی فریاد نزنید قور میشین، شما چی میگین؟ و این الان میدونید که اون هفته پیش گفتم که یک شعاری درست شده اینجایی که نوشته مرگ بر آمریکا، یک پرانتز یک ابرو باز کردن مینویسن که مرگ بر اونهایی که بچه هاشون در آمریکا هست زندگی میکنن و میگن مرگ بر آمریکا. این خیلی جالب. این آخونده اسمش از انتقاد تند یک گیلانی به نام صدر ممتاز به مقامات و شیوه اداره کشور گفته می شود و پس از این واکنش زنده در فضای مجازی به دادگاه ویژه روحانیت هزار و خلع لباس شده و حساب کاربری وی مسدود شد. خبر خلع لباس از زبان خود وی در کامنت زیر ببینید بیان این حقایق تر. خب اولا کسی که میگه من این لباس رو میخوام چه کار، پس اونام اگه خلع لباسش کنن راه دوری نرفته و تازه این یه چیزی رو که به عنوان ننگ میدونه از خودش جدا کرد. این یک. بعدم لباس رو نمیخوای آقا در بیا مثل آدم زندگی کن، نه مثل این پنگوان میگن. بذارید من این کامرای دور خاموش کنم بیام خدمتتون یک لحظه. بله ما اینجا تاریخ و روز و شماره تلفن هم یه چیز براتون بذاریم که زیرش سیاه باشه دیده بشه. ما چون این برنامه کانون آوا بود قبلش و حتما ببینید اگه ندیدید، این همون پروگرام رو دارم استفاده میکنم، یه کمی نوشته ها خانا نیست. بله الان درست شد. اینم 3 و 4 و 5 و 6، 3 و 4 و 5 و 6 درست شد. 3 4 5 6. امان از تنهایی. این پلیر 3 برای چی آمده؟ اوکی درست شد. بله این آخوندا قبل از انقلاب هم یه سری آخوندا بودن که حرفایی می زدن مردم رو به هیجان می بردن اونها، ولی اونها با برنامه بودن. اون روز گفتم یکیشون آقای کافی بود، بعد دوستان نوشتن و اینها درباره مجاهدین و این برنامه‌ای که جان بولتون میاد صحبت میکنه و پولی میگیره و حالی میکنه و عرقی میخوره و میره. آقای اکبری از آلمان نوشته با عده‌ای لهستانی در فرانسه مصاحبه کردند که شما چرا در حمایش مجاهدین شرکت کردید؟ همگی به اتفاق میگفتند که به ما پیشنهاد یک سفر تفریحی در پاریس کردند و الان از اینجا سردار آوردیم. عکسایی رو که روی در خوابگاه های دور میگین، چی میگین شما؟ منزا مال اون خوراک و چیزاشو دورمای دانشجویی بوده برای من گرفته بودن فرستاده بودن که مثلا نوشته بود با 25 یورو شما میتونید 2 روز و 1 شب برید فرانسه. خب این بدبخت هم که نمیدونه که یک کسی هست انقدر ذلیله، انقدر پست شده که میاد یه همچین دروغی رو میگه که 4 نفر رو بلکه بکشه اونجا. اون وقت برید نگاه کنید عکسایی هست که اینا پرچم ایران گذاشته که کونش مثلا گلی نشه، خاکی نشه، نشسته روش. اینا باید یکی یکی یقه افرادی مثل رجوی اگه زنده باشن باید گرفت، حالا که اون مرده یقه مریم رجوی رو باید گرفت. آخه خانم اینو میاری برای چی؟ فقط میخوای با آمریکا نشون بدی که ما 4000 نفر داریم، 4000 تا اینقدر بهمون بده. دیدید این یه چیزی، من ویدیویی که آقای لادن درباره نامه 400 نفر که متاسفانه دیدم اسم آقای بابک هروی هم داخلشه و آقای بابک هروی نمیخوام خدای نکرده بهش توهین کنم، ولی آقای هروی شما تکلیف تو معلوم کن. یه بار گفتی من با اون سازمانه نیستم، یه بار گفتی من بهشون گفتم اسمم و اون مقامی که بهم دادن از تو وبسایتشون بردارن، ولی الان اینجا توی این نامه عقب افتادگان هم اسم شما هست هم اون مقام قلابی که اونجا بهتون داده بودن. نکنید این کار، این خیانت به مردم. من معمولا از خیانت و مزدور و خائن و اینا استفاده نمی کنم، ولی الان میبینم اینا واقعا خیانته. شما اگه بری یه جایی به دروغ یه کاری کنی که اونا فردا بیان سوار ملت بشن از همین آخوندها هم بدتر کنن، شما خیانت کردی. آقای بابک عربی شما که یک آدم محققی هستی، رفتی تحقیق کردی راجب بختیار،
اومدی با مردم صحبت کردی راجع به اون وزرا و اون 37 روز و اون 5 روزی که اینا رفتن عراق و پول گرفتن صحبت کردی، یه دفعه نباید یه روز بلند شی بیای اینجا. خدا میدونه این کاری که میکنی آدم شک میکنه که لابد به شما یا پولی دادن یا قولی دادن، و من برنامه ایرم در این مورد گذاشتم، شما صحبت نکردی، که اونم روش همین عقب افتاده های پادشاهیه که وقتی که حقیقت میگی جواب چی میگن؟ میگن حرف حساب جواب نداره. اون مزخرفی کردن تو گوش ما که جواب ابلهان خاموشیست، اونو بریزید دور. حرف حساب جواب نداره و من چون حرف حساب زدم آقای هروی شما جوابی نداشت. بله، آقای نگهبان همشهری ما میگه که درود جناب سروی، خلع لباس ایشون توهین به ماست، اگر قرار است درست عمل کنند هرچه خلافکار است لباس آخوندی تن آنها. چقدر قشنگ نوشته، میگه که خلع لباس اینها، یعنی این آقا الان تازه شده مثل ما، مگه ما چه خلافی کردیم؟ معمولا زندانی ها رو یه لباس دیگه می پوشونن که مشخص باشن، یا لباس سفیدسی های خط خطی می پوشن، یا اینجا لباس نارنجی یتیکه بهش میگن بیلر سوت. یعنی چی بود تو ایران میگفتن بیلر سوت؟ چون اون کلمه بیلر و اینا، سوت که یعنی لباس، کت شلوار، چیزای سر همین، اینجا میگن کاورال، یعنی همه رو می پوشونه. بعد یه چیز دیگه هم بهش میگن، در صورت تو ایران بهشون میگفتن بیلر سوت، شرکت نفت و آقاجاری اینا بهشون میگفتن بیلر که بیلر فکر کنم اونایی که مشغول به اصطلاح مسئول یه جایی بودن که یه اجاقی باید روشن بشه، حالا مال لوکوموتیو بود، زغال سنگ بریزن توش یا نمیدونم هر جای دیگه. خب این آخوند رو دیدیم، ما اسم این دوستمون رو خط بزنیم، تشکر کنیم. نظرتون راجع به این آخوند چیه که اینجوری داد و فریاد کرد و گویا بعدم اینم فردا سر در میاره میشه عناد بچه آخوند مثل آقای روح الله زم و میگرده دنبال یک نفر که اسم و رسمی داشته باشه از اون استفاده کنه و یه تلویزیون را میندازه؟ صبر کنید ببینید. اکبر گامجی 149 صفحه منیفست مینویسه در زندان، بعد یه دفعه سر در میاره اینجا، 500 هزار دلار بهش جایزه میدن، خانم گوگوش هم میاد دست میده بهش، بغلش میکنه، پرچم شیر خورشید دور خودشون میکشن. بعد اوورال، اما من گفتم کاورال، ببخشید. خیلی ممنون فرخ جان، پیام تو هم گرفتم، پیام تو پخش میکنم. ببین اینجا نوشتم پیام فرخ سپهران، گفتم اون دوستمون گفت کار من با همه غیر منظم بودن خیلی نظم داره. قبل از اینکه فیلم های دیگر رو بهتون نشون بدم، پیام فرخ رو براتون پخش کنم و ممنونم از ایشون. اجازه بدین که ببینم کجایی فرخ جان. خب بله، فرخ، ما به شما هم سپهر بگیم دیگه، سپهرار بده. اوکی، فرخ سپهرار، گوش کنید دوستان، شاید صدای ایشون رو قطع کنم جواب بدم، ولی صبر کنید یک دقیقه، یک دقیقه و چهار ثانیه ایشون صحبت کرد. الو، سلام پارسای عزیز، فرخ هستم. زنگ زدم به خاطر این ویدیویی که برات فرستادم، این خلبانی که چندین سال تو عراق زندانی بود و این همه دردسر و همه این چیزا، ولی خیلی ناراحت شدم. این حکومتی هایی که بیشترشون اهل عراقن خجالت نمی کشن. آقا همینجا وایس فرخ جان، تو رو خدا این مسیر رو نرو. آقا کدوم یک از اینا بیشترشون اهل عراقن؟ شما که خودت زبان ترکی صحبت میکنی، خامنه ای، تمام این موسوی ها، اینا کدومشون مال عراقن؟ گیرم مال عراق باشن، مگه عراق یه روزی مال ایران نبوده؟ این حرفا چیه؟ همه اینا که مال عراقن، اولا اون آقایی که شما میگی سرتیپ خلبان محمد رضا صلواتی بوده که 10 سال اسیر عراقی ها بوده و آمده بود
خاطرات خودش رو به صورت یه فیلم، یعنی اینو فکر کنم تلویزیون ایران تهیه کرد و کار بسیار خوبی بود، اقلا به این وسیله از اینا قدردانی کنن. اینا که مثل آقازاده ها نمیخوان پولی بدزدن و در برن بیان سر از کانادا در بیارن. ولی اینی که شما میگی تمام اینا عراقی هستن، این خودتون رو فریب میدی. والا بلا تلا تلا اینا از من و شما ایرانی تره. میگی نه بیا آقا آزمایش دی ان ای انجام بده. بفرمایید. این همه سرباز و همه اینا کشته شدن، تو زندان ها اسیر شدن، حالا دارن تو عراق مدرسه میسازن، نمیم برای حرم این نمیم طلا میفرستن. اصلا خجالت آوره. به خدا، به خدا فرو، دو سال قبل از انقلاب 1355 بنده، یک سال و نیم قبل از انقلاب بنده، سه روز در خیابانهای کرمانشاه تقریبا مثل حکومت نظامی، نه برای انقلاب، برای که کاروان هدایای مردم ایران به عراق از جمله طلا، زمان شاه اسلام پناه، حالا اونا رو داد. شما به من بگو برای چی بود؟ آخونده اقلا داره این کارا رو میکنه، اینا رو داره به ضرب این نگه میداره. آقا آخونده الان رسیدن مدیترانه، شما رو اون نقشه نگاه کن ببین، این عراق و سوریه و نمیدونم اون لبنان و اردن، و اردن نه، اینا حالا گفت اسلام رو صادر میکنیم، نتونست اسلام رو صادر کنه، ولی کشورگشایی داره میکنه. بهتون گفتم یه دفعه، ما گفتیم این جیبوتی دیگه چیه، کشور جیبوتی چیه؟ آقای شاهین ترکمان که هم همشهری منه، هم جوانه و هم در وزارت اطلاعات کار کرده و بعد در ترکیه و اینجا بود، الان هم در اروپا هست، آمد گفت آقای سوربی به این سادگی نیست که شماها میگی چرا این به جیبوتی پول میده. بیا رو نقشه نگاه کن ببین، اگه تنگه هرمز رو ببندن، آمریکا و فلان اینا میخوان از اونجا، گویا یه تنگه دیگه اونجا هست، جبل الطارق کجاست اونجا، چی ببرن؟ اینا دارن برای فردا حساب میکنن. به این سادگی نیست که آقا این محمد رضا صلواتی رفته اسیر شده، حالا بیا پول 10 سالشو بدیم یه مدرسه تو عراق نسازیم. اینجوری نیست که من و شما فکر میکنیم. منم آدم بسیار ساده هستم، همه مشکلات دنیا رو میخوام ساده حل کنم، ولی نیست آقا، پیچیده است. شما ببین این ترامپ که خدای شارلاتانیزمه، فکر کرد من میام اینجا آدمای خوب رو میارم میذارم سر کار، خودم هم شروع میکنم با این خانما چه ها خواهم کرد. اوکی؟ چه به روز خودش آورده؟ امروز که من با شما حرف میزنم 17 روز هست، یعنی از لحاظ تعداد روزهایی که دولت آمریکا تعطیله، مقام دوم رو گرفته، که به زودی ایشون مقام اول رو هم میگیره، چون این آشغال فقط مقام اول در کارهای بد میگیره. 17 روز است که شاددان، به اصطلاح پارشال شاددان. حالا چرا پارشال؟ برای که یه عده پولم که نمیگیرن میرن سر کار، میگه آقا گور پدر این، ما بریم سر کار امنیت اینجا به هم نریزه، تو فرودگاه اگه من نباشم اون طرف میاد با بمب میره سوار میشه. اینا دارن از جیب خودش بنزین میزنه، از جیب خودش نهار، پول قسط ماشین نداره، میگه برین بانک ها. اون روز پتیک نوشته بود اگر شما جایی رو سراغ دارید که اینا کمک میکنن به این افرادی که الان حقوق ندارن، منم اولین 50 دلار، اولین 100 دلار میریزم تو اون. و این کارو میکنن آمریکایی‌ها. آمریکایی‌ها اگه بهش گفتی آقا این پلیسی که میاد سر کار الان اجاره خونه نداره، میگه ما یه نیبرهود جمع میشیم در همسایگی ما، پول اجاره خونه این پلیس رو میدیم. حالا بعد که بهش پول دادن وجدان داشت بهمون پس میده، نداشت نوش جونش. این چیزایی که شما میگی این ساده انگاریه. اون فیلم رو دیدی، به احساسات برخورده، هیچ عیبی نداره، تا اونجاش درسته. ولی این که اینها که عراقی هستن، خب خودت داری جواب خودتو میدی، میگه اینها که عراقی هستن. اوکی آقا، عراقی داره برای خانوادهش مدرسه میسازه،
ما میگیم نیست، ولی بازم این کارهایی که دارن میکنن اینا توجیهش میکنن، میگه ما توی لبنان و سوریه و فلان داریم خرج میکنیم، میخوام اونا نیان اینجا جنگ کنن، عراق داریم فلان میکنیم چون ما عراق رو گرفتیم، قادسیه میخواست انجام بشه بیاد خرمشهر رو بگیره، حالا ما تا کربلا رفتیم ایرانیا پیاده میرن کربلا. آخه اینجوری شما بیای بذاری رو میز با هم صحبت میکنیم، ولی اینجوری اینها که عراقی هستن پس چرا عراق مدرسه میسازن؟ ای بابا خودت داری میگی اینها عراقی هستن، کجا مدرسه بسازن؟ خب متولد عراق هستند لاریجانها، لاریجانیها، برفرض که باشن، خیلی از ایرانی ها زمان شاه، زمان پدر شاه به خاطر اون فشارهای مذهبی که بی خود اینا آوردن و نبود کار رفتن کشورهای خلیج و رفتن عراق و این ور، بعدم صدام هر وقت دعواش میشد اونم یه احمقی اینا رو میکرد بیرون. من خودم یادم، من سالش رو یادم نیست ولی میدونم ما انقدی مثلا جوان بودیم که من یه دوچرخه داشتم، وقتی من دوچرخه داشتم هنرستان میرفتم، یعنی از کلاس نهم بالاتر بودم، یا دهم بوده یا یازدهم بوده یا دوازدهم. این بیچاره ها را از عراق کرده بودن بیرون، پدره آمده بود یک کفاشی زده بود، بچهش میومد چرخ ما رو ور میداشت، میگفت چرا چرخ منو ور میداری؟ اونام یک کمی زور میگفتن، میگفت به ما گفتن شما هم ایرانی هستی، میگفت ایرانی بودم من که نمیدونم برم یه چرخ دیگر بردارم، به بابات بگو چرخ بخر، که بعد یاد گرفتیم بابا این باباش پول نداره، بعد میگفتیم باشه بیا مثلا روزی یه ساعت شما این چرخ ها رو بردار دور بزن فلان. اینجوری نیست، به این سادگی نیست عزیز. در هر صورت متولد عراق، خب باش، بیلر سود یا بویلر سود یا در اصطلاح محلی مردمان جنوب همون بیلر سود، همان لباس کاری بود که کارگران شرکت نفت به تن می کردن و سابقه آن به زمان حضور شرکت نفت انگلیس و ایران در صنعت نفت کشورمان می رسید. این که چرا لباس کارگران نفتی به این نام خوانده شده بود شاید برای این بود که کار در کنار بویلرها یا همان دیگهای بخار بدون پوشیدن چنین لباسهایی ممکن نبود. کاملا درسته. به غیر از این شما میدونی وقتی میخوای یه جا کار کنی باید لباس، تو شیراز شما باورت نمیشه چند نفر از اینایی که پالوده و بستنی درست میکردن این شاله که دور گردنشون بود گرفته بود تو این دستگاه، آمده بودن موتور برقی گذاشته بودن به جایی که طرف این جوتی رو به چرخونه موتور برقی میچرخوندهش، این شال گرفته بود خفش کرده. ولی شما وقتی کاورال داشته باشی دیگه پیرنت آویزون نیست، کراواتت آویزون نیست، یک پیرن سرهمیه که من هر وقت اینا رو میبینم میگم این بنده خدا وقتی توالت میخوام برن چه کار میکنن، روب ساعت با وایسن اینا رو. بله اینم از این، ممنون، با تشکر از طرفداری از آنها. ببینید دوستان اینم آقای فرخ سپهران، اون روز دیدید یکی آمده بود گفت من حالا فهمیدم که تو طرفدار ترامپ هستی، آقای خلوتی از شیراز نوشت احمق اگه یه تلویزیونی داشته باشیم که هر روز به ترامپ میگه شارلاتان این سوربیه. حالا نگاه کنید آقای فرخ، آقا فرخ عزیز من، شما اگه از حقیقت اینقدر ناراحت میشی برنامه من رو نگاه نکن، همون برنامه های دوستمون آقای قشقایی موزیک، اون خانم نمیاد، اون قربون اون میره، اون یکی کوله اون میشه، اون یکی میره شام میخوره، نکن آخه. آقا من نظرم اینه، نظرم اینه که این چیزا انقدر ساده نیست که من و شما بتونیم حلش کنیم، میتونیم دربارش صحبت کنیم. به خاطر همین اون فیلم آقای محمد رضا سلواتی رو میارم نشون میدم، لینکشو میذارم تو برنامه هم در موردش صحبت میکنم. ولی این که شما آقا لاریجانی عراق دنیا اومده، خب دنیا اومده، شما هم ایران دنیا اومدی، الان اومدی آمریکا، اینجا حق نداری؟ منم زمان پهلوی هم کلاسی عراقی داشتم، خانوادهش رانده شده از عراق بودن، بله تو شیراز خیلی زیاد بودن، شاید به خاطر اینکه از جنوب بیشتر رفته بودن، بعدم وقتی برگشتن اگه طرف مثلا مال لامرد و لار و فارس و اینا باشه خب نمیاد بره شمال، که وقتی برش میگردن میاد خودش میرسونه اونجا. اونجا ما داشتیم چند، همشون هم میگفتن، میگفتن اینا رانده شدگان از عراق هستن. یه دوستی از ایران پیغام گذاشته، ببینیم که این دوستمون چی میگه. بفرمایید. یک سلام از ایران تماس میگیرم.
وقتی که این جنبش ها حالا فراخوان میدن، اولا اینکه از این آقای روح‌الله زم که ریاست یکی از این در واقع خدمتان از کنم جنبش ها هست، این سوال دارم ایشون که میگن رسانه مردمی هست. خب ایشون مردم که ما میبینیم به رسانه ها هیچ حمایتی نمی کنن، پولی نمیدن که. پس ایشون چجوری یه بار تو ملبورن استرالیا دنبال خاوری هست، یه بار توی آمریکا تو کنگره آمریکا سخنرانی میکنه، یه بار داره توی حالا آلمان هست، در واقع هر جبهه‌ای اپوزیسیون یا اپوزیسیون هر جا داره ایشون هست. ایشون با چه پولی این رسانه رو داره اداره میکنه؟ اگه رسانه مردمی که این رسانه من فکر نمی‌کنم مردمی ازش حمایت کنن. نکته بعدی که به نظرم از اول ما تا خود مردم ایران درست نشن و وضعیت خودشون درست نکنن، هیچ کسی نمیتونه بهشون کمک کنه. مردم ایران خودشون کلاهبردار هستن و این اپوزیسیون و نیروهای خارجی از این ناراحت نیستن که چرا آخوندها سر زدن، از این وضع دارن میدوزن، از این ناراحت هستن که چرا خودشون نیستن تا خودشون بتونن بدوزن. و یه نبود فکر مردم نیستن، هیچ کسی به فکر مردم نیست، حتی خود مردم هم به فکر خودشون نیستن. ممنون، خدا نگهدار. زود تون سری 1 دقیقه و 30 ثانیه ایشون همه چیزها رو گفت. آقای روح الله زم، شما بیا بگو پول تلویزیون تو از کجا میاری؟ شما که مثل سربی نمیای اینجا فوش بخوری یا بعدم نشون بدی. بذاری من الان براتون این بیارم، مانیتور شماره 2 نوشته که، یا برید اصلا توی چیز بزنید، توی اینترنت بزنید مثلا مردم تیوی سرویسز ان ریت، یه وبسایتی میاد، عکس یه خانمی هم هست وایساده اونجا، اینو بیژن برای ما از هلند درست کرد، نوشته 1 ساعت برنامه 50 ساعت، برنامه رو اگه ضبط کرده باشید بفرستید $20. ما هم گهگاهی هی میگیم 50% تخفیف و اینا، ما داریم میگیم از کجا پول میاریم. تازه جالب اینه که ما که میگیم بابتش به اون فوش میدن، ولی اونایی که نمیگن از کجا پول میارن، متاسفانه شماها هم بذارید الان این اکثر نگاه کنید، شما هم از خودتون نمیپرسید که این آقا از کجا پول میاره. بذارید من این کجاست، اینجاست، اینه کپچ سلکت ایر. دوستان یه عکس از این بگیرید، این پول ما از اینجا در میاد. به غیر از این شما شنبه ها، جمعه ها، یه شنبه ها، اول سال، آخر سال اینا به من زنگ بزنید، من مثل آخونده از تولد تا مرگ میرم فیلم برداری میکنم، حتی بعضی وقتا قبل از تولدم فیلم برداری میکنم، بعضی وقتا بعد از مرگم فیلم برداری میکنم. شاید آخوندام همین جوره، لابد وقتی یک کسی حامله میشه، دیدید دعا مینوشتن، یه چیزایی بود لوله طلایی مینوشتن، این دعا رو میکردن تو این لوله ها مینداختن گردنشون، شاید اونا همین جوره. بعد از مرگم که اونا بیشتر پول میسازن. این کار منه، این پول من از اینجا میاد. این روزا تلویزیون داشتن خیلی خرج نداره، این رو ما گفته باشیم، ولی اون تلویزیونی که باید حقوق آقای بیژن فرودی رو بده، اون آپارتمانی که بک‌گراندش پل لندن باشه، اون یکی بک‌گراندش فرانسه باشه و اینها، که اینا هم همه ممکنه شما فیلم بگیری. ببینید من الان اینجا براتون میارم، نگاه کنید دوستان. آقا یه چیزی هم آخه یاد بگیریم تو این برنامه، هی فوش میگه آقا این فلانی پولش از کجا میاد. ببین من اینجا یه عکس پنجره گذاشتم، حالا میام از اینجا ببرمتون توی استدیوی ما. این اتاق ایرانی ها به اشتباه میگن اتاق فرمان، این اتاق کنترله، کسی به کسی فرمان نمیده. بله بخوای بگی اتاق فرمان، بله کارگردان فرمان. خب حالا من اینجا میتونم براتون بذارم لایو ویدیو، اصلا یه چیزایی هست لایو کم در تمام دنیا، یه سری کمرایی هست از چهار، ممکنه اسرائیل داشته باشه، ایران داشته باشه، اینجا نیویورک داره، واشنگتن داره، این بیچ کنار دریا شهرهای مختلف داره، میذاری پشت سر. میخوام ببرم تو نیویورک الان زنده، ببرم تو نیویورک، بذارید اینجا بزنم لایو کم نیویورک. اونا خرج دارن ولی بازم خرجش کمرشکن نیست، ولی اینی که یه کسی میاد اصلا کار نمیکنه، خرج یه جایی رو میده، این همه مسائل هم هر روز میاد، اینا بحث انگیز میشه. اونجاست که این بیننده وظیف، والا ما زدیم لایو کم،
ببینید چه چیزایی اومده. لایف سکس کم، آقا ما کی گفتیم سکس کم بیاد؟ لایف لایف کم نیویورک هم اضافه کنم، نیویورک تایم اسکوئر، بله تایم اسکوئر که همین یه بلاکیه که اونجا خیلی هم شلوغه. ببینید ارت کم قسمت لایوش، شما اگه بری این کامرای سه نگاه کنید، این الان نشون میده، بعد میگه کجا رو میخوای، بهش میگی مثلا نیو ایرز ارت کم فلان، یا همین الان لایوشو میخوام، بذار این تموشو بفرما. این الان داره توی نیویورک این اتفاق میفته و من میتونم اینو بذارم پشت سر خودم اینجا. دیدید که اینا میشینن تو ساختمونای، یک لحظه اجازه بدید، این نیویورک، حالا میذاریمش اینجا. سوربی چون پیر شدی، سوربی از میکده خارج شد. خلاصه اینا رو از قبل باید بذاری اندازه کنی، چون اینا 16 به 9 ما 4 به 3 هستیم، نداریم پول. هرچی هم به شما میگیم حمایت کنید، که وقتا میگفتن پیشونیتون عرق نمیکنه. بله خیلی ممنون از اون دوستی که با وجودی که طرفدار پادشاهی هست از آلمان ما را حمایت کردن، ممنون متشکرم، امیدوارم سال خوبی داشته باشن. پلیر 3 بذارید، الان اینجا براتون کامرای 3 رو بذارم. بفرمایید اینم افکت 2، بفرمایید اینم افکت 3. رفتیم نیویورک، حالا پایینشو میخوای بالاشو میخوای بهتون نشون میدی. ما خودمون قد ماشاءالله دولا پهنا هستیم که دیگه هرچی پشتمون نشون نمید. حالا ببینیم دوستان چی نوشتن. خب من بچه بودم کربلا رفتم، آیا من عراقی هستم؟ اصلا این سوال شما خیلی بی ربطه، از خودتون سوال کنید. به من چی؟ من نمیدونم اصلا من این چه ربطی با اون داره آقای فرخ عزیز. جناب سوربی خیلی ها رفتن کویت و الان اکثر مغازه های کربلا اصفهانی هستن که از گذشته رفتن و لاریجانی از اسمش معلوم که اهل لاریجانه. اوکی. وارد جهرم که می شدی اردوگاه خیلی بزرگی از معاودین عراقی بود که بالاش نوشته بود مهمانان گرامی شاهنشاه آریامه. نمیدونه دیگه آقا فرمان چیکار کن. من تو شهر بودم، والا اگر خبری بود فقط همه برای اعتراض لباس پوشیده بودن. من نمیفهمم آقای فرهاد زمانیان یعنی چی. من تو شهر بودم، والا اگه خبری بود فقط همه برای اعتراض لباس پوشیده بودن. مگه روزای دیگه لخت میان بیرون؟ حالا عراق مدرسه بسازن بهتره یا مثل آمریکا برن بم بریزن؟ آقای فرهاد زمانیان هر روز انتقاد میکنه از آخوندا، از سیستم ادارهشون تو ایران. تو تهران زندگی میکنه، هنرمنده، داره میگه آقای فرخ عزیز گرامی، هنرمند، خواننده، موزیکدان، آخوند میره اونجا مدرسه و خونه بسازه بهتره یا عراق آمریکا که میره بم میندازه؟ فرهاد جان شما هم شدی عراقی، شما هم شدی طرفدار آخوندا، برو آقا. جناب فرخ بزرگوار، آقای یوسفی میگه از اتریش، درست میگه، از شما خواهش میکنم کمی تحقیق و مطالعه کنید و تنها سیاه نمایی جواب نمیدهد. مدرسه میسازند و و و بله سالها شرکت های ایرانی، ترکیه، هند در عراق فعالند. دلیل بر هزینه کردن نداره و آخوند دست بده نداره، بلکه دست بگیر داره و اینهایی که میدزدند کلا میذارن سر اینها و خودشون رو خیلی نزدیک و مثل خاوری پیشانیاشون رو داغ میکنن. دوستان راجع به این پیشونی داغ کردن، اینهایی که مسئول کارا در ایران هستن و زن هستن، مگه اینا نماز نمیخونن؟ چرا اینا پیشونیاشون مهر نداره؟ شاید اینا سنی هستن بدون مهر نماز میخونن. سوربی دلت میاد از میکده خارج بشی؟ می و پیری و میکده و حال خوشی، خیلی ممنون. گفتم چون پیر شدی سوربی از میکده خارج شو. این خانم تناز میگه وایسا کجا میری؟ ببخشید از مسیج من، حالا من دلیل می آورد از اینجا می شود شناخت. خوبه اتفاقا، من اون روز اون خانم آذردختی که آمد گفت حالا فهمیدم، گفتم ببین چقدر خوبه، اقلا یه چیزی از برنامه ما فهمید.
که آقا این سربی مزدور آمریکاست. چقدر خوب شده ما شروع کردیم میگفتن این مزدور رضا پهلویه، چون رضا پهلوی داشته از بین میرفته سربی رو آوردن که مطرحش کن. یه مدت گذشت برای این مجاهدین مجانی فیلم میگرفتیم، گفتن آهان این مزدور مجاهدی. یه مدت گذشت اومدیم نظرمون رو میگیم، گفتن آهان دیدیم مزدور جمهوری اسلامیه. آقا فرخ عزیز برادر، اگر جمهوری اسلامی به کسی پول میداد من شما رو نمیگم، شما مستثنا هستی، شما پسر خدا هستی. تمام ایرانیایی که میشناسی اینجا دم دفتر حفاظت صف میکشیدن که پول میگیرن. اون دوستمون درست گفت، آخوند دست بده نداره، هرچی میخواست بده تو حوزه دادن، یاد گرفتن که بگیرن. نه بنا نبود امروز در سراسر ایران اعتراض شود. روح الله زن برای اول برنامه نوشتم. من نمیفهمم شما چی میگید. آقا نامه‌های خودشون اومده، چیزهای خودشون اومده، ما نمیدونیم. در صورت اینجوری اعتراض نمیشه تا مردم وجه مشترک نداشته باشن. حالا ببرم تو نیویورک، بریم تو استودیو، یا بریم استودیو، بریم پلیر یک، اینجوری بهتر. بله اینم از این وبسایت رو باز کنیم. پس اینم شد ارت کم. ارت یعنی کره زمین، کم هم که یعنی کامرا. بزنید اصلا این گوشه رو من بهتون نشون میدم، هر جا میخواین. شما دیگه نمیخواد بلند شی بری 10 ساعت 12 ساعت توی صف وایسی که تحویل سال نو تو نیویورک باشه. اون برنامه قبلی آقای رزاقی میگفت که اینها در چیز، ببخشید این سه، میگفت اینها در آلبانی اون خانمی که مجاهدین داشته میرفته عکس گرفته بودن، این پلاستیکی که دستش بوده پوشک برای بزرگسالان بوده. خب میدونید که بچه که هستی پوشک احتیاج داری، سنت هم به یه حدی که رسید این نوتا سوراخی که داریم بالاخره چند تا شروع میکنه به لیک کردن. شب میخوابی آب از دماغت میاد، یه بادی میاد آب از چشمت میاد. بمانه اون دوتای دیگه، اونا هم لیک میکنه، لیک میکنه یعنی چکه میکنه، آب میده، چیزای دیگه میده، طرف میاد مثل بچه ها دوباره پوشک میبنده. قبل از پوشک چی میگفتن؟ که این میشستن و اینا، دایپر که مال اینجاست. در هر صورت میگن این خانمه پوشک خریده برده اونجا. خب اولا خانمه ها که هم جوانیشون هم بنده خدا ها لازم دارن اون نوار بهداشتی و اینها. بعدم آقا دیگه با زمان و تاریخ که شما نمیتونی دعوا کنی. 40 ساله 39 اینا بیرونن، هر کدومشون حالا اگه 14-15 سالشون هم بوده الان 55 سالشون، اگه 20 سالشون بوده 60 سالشون. 60 ساله بله تو آمریکا ممکنه سالم باشه، ولی 60 ساله ایرانی که رفته تو عراق با نبود امکانات اونجا زندگی کرده، این بدبخت تمام پیچ و موراش زنگ زده، لوز هست، گم شده. بمانه کهنه، کهنه بچه میگفتن. حالا چرا بهش میگفتن کهنه؟ فکر کنم خانواده ها پارچه های کهنه را استفاده میکردن که این بچه توش خرابکاری کنه بندازه دور، یعنی پول نبوده که حتی برن چی بود اون پارچه سفیده بهش چی میگفتن، چلوار بخرن تو اون طرف گند بزنه، بعدم تازه رنگش برن. خب ساعت 3:02 است. ممنونم از اون دوستی که از ایران هم برنامه ما رو تماشا میکنه هم زنگ میزنه. من روز چهارشنبه دوستان با آقای دکتر کوروش زعیم برنامه خواهم داشت، روز جمعه با خانم شیوا محبوبی برنامه خواهم داشت. خیلی از دوستان نوشتن که آقا خب به آقای کوروش زعیم بگو دکتر جون، شما که هم فنی هستی هم وارد هستی، شما که دفتر و دستک جبهه ملی و اینا، شما یه وی پی ان 10 دلاری نمیتونی بخری یه اینترنتی مثل این دوستان داشته باشی؟ گفتم آقا همیشه جهت مثبت رو نگاه کنید، یعنی خودتون رو بذارید به جای اون طرف، شاید اینا از لحاظ امکانات به اصطلاح جلوشون میگیرن، نمیتونن مثل شما، چون بعض وقتا شما شناخته نشده باشی میتونی خیلی کارهای حالا قانونیه ولی از لحاظ آخونده غیرقانونی انجام بدی، ولی اگه شناخته شده باشی روی شما ذره بینای بزرگتری هست. اینم از این. بله
urgent anti-BDS vote in senator tomorrow. جنوانا این محبی اون محبوبی اون گوگل وایس، اینم که پیغام شما رو پخش کردیم، این از این، این از این، ببرم بهتون دو تا نوار، سه تا ویدیوی دیگه بهتون نشون بدم. یکیش آقای عطا میارم اینجا، دیگه یاد گرفتم بالاخره اینا رو عوض نمی کنم. بذارید ببینیم این شیرزاد دوست ما که زاده شیر هست، ببینیم چی میگه. بفرمایید آقای شیرزاد. سلام سروبی جان. بابک یک دروغگویی هست که دومی وجود نداره. تو تلویزیون صحبت کرده مرد سوئد ساعت 20 کرون کار کرده. آدم که 20 کرون کار کنه توی امریکایه. خب این موقعی که سوئد بوده شاید اونجا 20 کرون. 20 کرون مثل که هیچی نمیشه نه؟ بله. میگه که آقای یوسفی دور نمینداختن، باز همون کنه ها رو میشستن. یادمه آره، هیچی نگو آقا. آقای زمانیان این حرفا رو نزن. چرا شما این شاهان پهلوی رو اینجوری میاری پایین؟ ما اولین ملتی بودیم که پوشک داشتیم. بچه هر چی میخواست تر میزد، قشای مینداختن تو سطل آشغال میرفت. اصلا اینجوری هم نبود که مادره بخواد پودر بزنه، بخواد تمیز کنه. اصلا بچه رو اینجوری میگرفتن بالا، یه دستگاهی ساخته بودن از زمان کوروش و داریوش، این کون بچه ها رو میشست خشک میکرد. مثل اینا که ژاپنیا، ژاپنی توالت ساخته $5,000، $5,000 توالت، توالت که اینجا $60 میخری سنگش و اون قسمت تانکش و اینا، $5,000. بله دور نمینداختن، کونه ها رو میشستن. میگه که آقای صبحی مخالفت با هر حکمت یا حکومت غیر مشروع حق هر کسی است، اما باید انسان آن را هم بگی، محاسنات آن را هم بگی. من چند روز پیش یکی از آشنایم رفت تو شیراز و شب عکس فرستاد از جایی به نام خوشا شیراز و گفت هر روز اینجا موسیقی زنده همراه با رقص و غیره است. من متعجب شدم. والا ما این ویدیوها رو میبینیم، جرئت نمی کنیم نشون بدیم، چون اگه نشون بدیم میگه نگاه کن بهت گفتم آقای فرخ قرار شد یا فارسی بنویسی یا انگلیسی. من یه دو بارم از این پیام ها اینجوری خوندم ولی فینگلیش نمیتونم در حین برنامه بخونم. زنگ بزن پیام بذار یا برنامه خودتو بذار و صحبت کن. شما حرفی برای گفتن داری، باید راهی برای انتقال حرفت پیدا کنی. این روزا آقا این تلفنتو بگی دسته اینجوری، بزن فیسبوک، بزن لایف، میری رو کره ماه، میری همه جا. بعد اینو برای که دستت خسته نشه بذار روی کتابی، یه دونه قندی چیزی هم بذار جلوش که نیفته. چی بگیم آقا، طرف میلیون ها طرفدار داره. بله اینم از این. خب شیرزاد میگه که این گفته 20 کرون، نه این چیزها رو گیر نده آقای جلیل، شیرزاد عزیز. این که طرف گفته من، خب من مثلا اگه به شما بگم من وقتی تو آلمان رفتم کار کردم ساعتی یه مارک و نیم شروع کردم، 8 ساعت، 10 ساعت، 10 ساعت کار میکردم 15 مارک، ممکن شما بگی آقا مگه میشه؟ بله یک کار فصلی بود، یکی دیگه ما رو میبرد، ما که نمیدونیم اون چند میگره، ولی همون موقع بود بچه ها میرفتن. میگم اینایی که اجازه دارن کار کنن آشغالی خوب درآمد داره، صبح زودم میری چند ساعت کار میکنی، پول خوبی هم میگیری میری. ولی همین من اونجا که موندم شروع کردم خرید و فروش، میرفتم تو هتل ها ایرانی ها رو گیر میوردم، آقا دلار میخوای، میخوای ببریم سفارت، بلدیم سوار اتوبوست کنیم فلان اینا، پول میساختیم. ولی این که بگم آقا من ساعت یه مار کنیم میساختم، از دستامم خون میومد، دروغ نگفتم. این انگورا تو فصل سرما، این شاخه های زیبا، این مزارعی که شما میبینی از دور زیباست و دل میبره. وقتی که دستتو میکنی میخوای این خوشه، میگیم شاخه که نیست، خوشه، خوشه انگور رو بچینی، اون چیزا هست اینجوری پیچ پیچی شده، عین مار سوزنت میزنه. یه تبلیغی هست میگه که این برگای درخت کاج و اینا دیدید مثل سوزنه، میگه شما دست که میزنی یا اونایی که دوست دارن این بوی خوبی داره، ولی برای اونایی که فلان مرض رو دارن اگه دستشون بخوره به این، واو مصیبتا. اینم همینه، ما میرفتیم تو مزرعه سرما
بارون اولین روز هم هیچ وقت یادم نمیاد. اون آقای آلمانی هم سر جوونی بود که به من ساندویچ که چه عرض کنم، یه تیکه سوسیس انقدی، اونجا سوسیس نپختن میخورن، البته سوسیس شما میدونید که قبلش پخته شده کلا، حالا بعد یکش میندازه تو آب گرم بهت میده، یکش میذاره رو بخار، یکش میذاره روی این دستگاه 7-11 که میچرخه، ولی سوسیس قبلا پری مید یا پری کوکتی هم چیزی قبلا درست شده. ما که نمیدونستیم، فکر کردم ما رو میبرن یه جایی، حالا زورم اونجا مثلا ساندویچ فروشی هستید، ما رو سوار ترکتور کردن، تراکتور نوشته بود این چیز، ما رو بردن تو مزرعه وایسادی انگورچینی، زور که شد گفت مثلا نیم ساعت نهار، به ما گفتن شما چی آوردی، گفتی نه ما روز اول، ما نمیدونستیم با چی میآوردی، طرف نصف خوراک خود شد به من. اون آلمانی که شما فوش میدی میگی چیه بگو نجات پرسته، من از اون روز هنوز آلمانی نرفته بودم، بلد نبودم، کلاس نبودم، اینا یاد گرفتم که نه آقا همه نجات پرست نیستن، جمع نبندید، همه شیرازی ها آدم های خوبی نیستن، یکیش من، همه اسپانیا خسیس نیستن، آقا حسابگرن، دوست داری همجور راه بره پولشو بریزی بیرون، جمع نبندید. بله اینم از این کار سیاه میکردی. سیاه چیه فرخ جان؟ نه اون موقع ببین اینایی که کار فصلی دارن یه سری کاراشو خود دولت میدونه که نه اون آلمانیه حاضر بیاد و آلمانی که داره کار میکنه که الان نمیتونه بیاد دو ماه تو مزرعه با اینا کار کنه، اینه که میدونن همیشه این آدمای خارجی این کارا رو پر میکنن. تنها کسایی که نمیدونن افراد شارلاتان و بی پدر مادری مثل ترامپ هستن که اینا میگه نه آقا من میخوام همه قانونی بیان، بعد میاد دروغ میگه، میگه 4000 نفر غیر قانونی آمدن، اینا مجرمه. بابا کریس والاس شما برو ببین از کانسرواتیو، از تندرو بودن این کجا قرار داره. کریس والاس به این خانم سرا پوفیوز چش چپ میگه خانم این که میگی غلطه، این 4000 نفر اینا از طریق فرودگاه آمدن نه از طریق مرزها. بعد میگه حالا فرودگاه، هواپیما، دروغ دروغ دروغ. ولی اون کارای سیاه همینجا میگن آقا بیاین یه مدتی مثلا تابستون برای کشاورزی و محصولاتشون که جمع میکنن، من و شما میریم طالبی بخریم، شما همین مریلند ببینیم باغ باقر نمیدونم هنوز هستش، وقتی اعلام میکنه بیاین اونجا، کجا مقدونیه میشه، کجا میرن اینجا مردم گیلاس میچینن و میان و فلان و بیسار اینا، خب برای اونی که میره تفریحه، ولی برای آقای باقر این نشون میده کارگر نمیتونه پیدا کنه که گیلاساشو بچینه بسته‌بندی کنه بده به فروشگاه. این کار سیاه همیشه سیاه نیست، کار سیاه اونه که بله شما اجازه نداشته باشی بری کار کن، ولی برای کار مزرعه که خودش میاد، اونم توی شهری ما بودیم به نام هوخان، همه جمعیتش 2000 نفر نبوده. من اتفاقا 3 سال پیش که رفتم آلمان باز رفتم اونجا، من هوخان بودم، باکلبوساک بودم، ماینز بودم، ویسبادن بودم، رفتم اون شهری که از همش کوچیکتر که ما پیاده میمدیم از یه قبرستون رد میشدیم، سوار چیز میشدیم، قطار میشدیم میرفتیم فرانکفورت، از فرانکفورت سوار یه قطار دیگه میشدیم میرفتیم فرودگاه. اونجا ایرانی ها که میومد اونا اول فکر میکردن ما میخوایم کیفشون رو بدوزیم، بعد میگفتیم نه بابا ما پارسال اومدیم این جواد کیف ما رو برداشت. من هی به خانم میگفتم تو بچه ها رو بگی من برم این کیفمو ندزده، تو وجودمونه. میرفتیم کمک میکردیم، اونم 10 مارک 20 مارک بهمون میداد. بله خب ما کجا بودیم، بحثا کجا رسید، بریم این آقای عطا نوشتم اینجا یه ویدیویی گذاشته، ننوشتم چه ویدیویی، ولی آقای عطا کوسری، این کوسر همون بهشته، آب کوسر میگفتن. بذارید ببینیم تو قسمت مسیج ایشون، آها عشق تمساح، میدونید که یکی دو هفته گذشته صحبتهای درباره این آقای محسن رضایی، اون ماجرای کربلای 4 و 5 اینها شد و حتی آقای بنی صدر آمد توضیح داد که آقا اینها الان دارن چی میکنن، به اصطلاح میخوان اون کارایی که اشتباه کردن به این وسیله درستش کنن، ولی دیگه درست بشه نیست. و اینم ببینید که
محسن رضایی توی برنامه ای چی گفته و اشک تمساح که همه میدونید. اشک تمساح سلکت، بله اینم از این زنده، این نوشته اشک های تمساح یک بیشرف خائن برای توجیه خیانت و قتل عام جوانان وطن کربلای 4، بعد نوشته نمی بخشیم نه فراموش میکنیم. اینم از این کامرای 2، بریم با هم ببینیم و بشنویم. خدا شاهد، خدا شاهد آقای بشید بود، من هنوز مهدی باش. مهدی باکری که تو ذهنم میاد کنترل خودم از دست میدم. نه تنها من که چیزی نبودم تو این جریان. من یه نفری بودم، دیدم کشورم اشغال شده، درس و دانشگاه و اینا رو ور کردن، سلاح گرفتن، بعد امام تشخیص داد منو فرمانده سپاه کردن. بله، حالا یادتون باشه، اولا این میدونید که پسرش آمد و این ور و ور و اینها، بعد پسرش کشته شد یا خودکشی کرد، هرچی بود. اینا فکر نکنید به همین سادگی هم هست که پول اینو اونو بخوری، حق اینو اونو بخوری. این الان یه چیزی هست که همه میگن کارما. کارما رو نمیدونم به فارسی چی میشه گفت، چون مثلا خیلی ها میرن یوگا، بعد یوگا اصلا یعنی نرمش، یوگا به زبون هندی یعنی نرمش، حالا میگن حتما باید بگی ماتاس تا چی بهش میگن. این کارما یه چیزی که هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کن، چه خوب چه بد بر میگرد. این بچهش که اونجوری رفت، حالا شب که میخوابه اینا اگه بتونن بخوابن هی میاد جلوشون که ما چه کردیم با این جوونها، اینا رو به دروغ فرستادیم برای بهشتی که وجود نداشت. حالا باید تقاضاش پس بدن. حتی اگر این نقش بازی کنه تو تلویزیون، الانی که دیگه من و شما میدونیم اینا خودشونو الان خودشون رو دارن محاکمه، سرزنش، هر چی که بگیم. بله، میگه که جناب سوربی، آقای بنی سعد در موقع کربلای 4 دخترش رو به عقد مسعود رجوی در آورده بود و در سنگر صدام بود. نه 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 آقای یوسفی، تو رو خدا، خود شما به اون میگی درست تون نرو. من یه ساعت و نیم، سه سال پیش با آقای بنی سعد رفتم منزلشون، ممنون و متشکرم. آقای شاداردو و دوستان دیگه زحمت کشیدن و ایشون اجازه داد ما بریم اونجا. گفتیم یه مصاحبه، گفت نه میتونی با من صحبت کنی ولی نمیخوام ضبط کنی و اینا. گفتیم باشه. ببین آقا، برنامه قبلی هم شما نگاه کن، وقتی این رجوی نادان آمد رفت ملاقات کنه با اون طارق عزیز و اینها، چند نفر بودن؟ اسماشون درست یادم نیست. آقای متین دفتری، آقای خان بابا تهرانی، آقای بنی سعد، اینا اگه اشتباه نکنم، بهش گفتن مردک نکن این کار رو، با بیل اینها برای خودت گور نکن. اینا جدا شدن عزیز برادر. کجا اینجوری عراق؟ بله، حالا دخترش دوست داشته زن اون بشه، اون کاری به ما نداره. قاطی نکنید مسائل رو. آقای بنی سعد از رجوی جدا شد به خاطر اینکه گفت تو برو، من با دولت ایران مشکل دارم ولی با صدام هم مشکل دارم. صدام آمد حمله کرد که این آخوندها باقی موندن. اگه صدام حمله نمیکرد، مردم بساط آخوندها رو به هم میریختن. شما برو تظاهرات خانمها رو نگاه کن، چه بلایی سر آخوندها آورد. تظاهرات همین جبهه ملی و اینا رو نگاه کن. اینجوری نیست عزیز من. باز دوباره شما آقای یوسفی، تو رو خدا به این سادگی به مسائل نگاه نکنید. نگاه کنید، نظرتونم بدید، ولی با چی میگن، با زور چکش و سنبه و اینا رو نظراتتون فشار نیارید. بله، بفرمایید. آقای خلوتی،
همشهری من میگه آقا اون خیلی قبل از کربلای چهار بود، بنی صد به خاطر رفتن رجوی به عراق باهاش برخورد کرد و ازش جدا شد. من دقیقا یادمه که خیلی ها اصلا جدا شدن از این شورای ملی مقاومت که یه فکر خوبی بود، جا گرفته بود، همه رو جمع کنید، یه چیزی نظیر جبهه ملی بود، با این تفاوت که اینا میخواستن بگن ما انقلابیون هستیم، ما از اینایی که یه مقداری مسن هستن، مال دوره مصدق و اینا هستن نیستیم، شورای ملی مقاومت برام خارج هستیم، یه مشتی طرفدار پادشاهی رفتن، مجاهدا رفتن، این رفتن، اون رفتن، یه دفعه این رجوی یه حرکت خراب کرد، همه گفتن برو آقا این دیوانه است. بنی صد اشتباه کرد ولی خائن نبود. آفرین. خب این از این مصاحبه بنی صد رو، آقای بنی صد رو با چیز گوش کنید، با یک خانمی از طریق رادیو باشون مصاحبه میکنه درباره همین رضایی، ببینید چی میگن. این از اینو، این از اونو. بله بهتون گفتم که چهارشنبه با آقای دکتر زعیم خواهیم بود، امیدوارم ارتباطمون از طریق تلفن درست باشه. چهارشنبه دوستمون از خلیج فارس برنامه گفتار عقل بشر رو میفرستن. جمعه با خانم شیوا محبوبی خواهیم بود، ایشون قبلا هم در برنامه ما بودن و بهشون گفتم ما این دفعه یه سوالاتی داریم که مصاحبه مقداری سوالاش داغه، امیدوارم دلخور نشید. ایشون گفته بود شما هر سوالی داری بپرس. واقعا آفرین بر اینایی که میگن هر سوالی داری شما بپرس. اینا بعد اونا مختارن، میگه آقا من نمیخوام به این سوال پاسخ بدم، یا من نمیدونم، یا به نظر من اینجوریه. ولی نگاه کنید تلویزیون های عقب افتاده، وقتی میری یه کاغذ میده دستت، میگه اینه نپرس، اینه نپرس، اینه نگو، اونو نگو، هیچ، بیا بگو جاوید شاو برو، اون یکی بیا بگو رجوی ایران، ایران رجوی، رجوی کجاست، مرحوم رجوی. چی میشه؟ 40 سال میشه این. اون میاد میگه 17 دیه. اصلا شما 17 دی به مناسبت مقارن بودن با 17 دی که رضا خان چادر مردم رو کشیده و گفته حجاب چی؟ کشف حجاب. ببین چقدر احمقانن اصلا این کلمه. کشف یعنی شما یه چیزی وجود داره پیداش میکنی، کشفش میکنی. خب این که حجاب بود، شما رفعش خواستی بکنی، رفع حجاب که نتونستی، خراب کردی، بدترش کردی، در صورت که میتونستی با پرورش، با آموزش، قدم به قدم به مردم یاد بدی که چی هست و چی نیست. ببینیم این چی میگه. Hello. USAA. I was just giving your phone number. I believe you witnessed an accident that took place yesterday. Oh yeah. Can I call you back? Because right now I'm on a live TV show. If you give me your number, I will call you back. Sure. Okay. So the phone number here is going to be 210. 210. 531. Okay. 8722. Okay. Let me give you the claim number to reference. Okay. That will be 1206. 1206. 8976. 8976. And your name? Albert. Albert. Okay. Thank you very much. I will call you as soon as possible. Sure, sure. Fine. I'm sorry. What was your name? My name is Sorbi. S-O-R-B-I. Thank you. Bye-bye. بله دوستان این خوب شد، حالا یادم اومد. ما دیروز رفته بودیم بیرون، بعد همچین که اون فروشگاه کاری که داشتیم انجام شد، داشتیم میمدیم بریم به طرف ماشینمون، یه دفعه دیدم یه پیکاپ تراک بزرگ. این خانما هرچی کوچیکترن، ماشینایی که دارن بزرگتر. یک پیکاپ تراک بزرگ همچین سریع از پارکینگ آمد بیرون و پیچید دست راست، یه دفعه گفت تره. من فکر کردم با این سرعت که آمده جلوش رو زده به ماشین اینوری که تو پارکینگه. نگو که زود پیچیده بود، اینجا میگن کاریت شورت، یعنی زود پیچیده بود، بغلش رو زده بود به ماشین، به جلوی یه ماشین دیگه. ما وایسادیم. حالا ببینید این آدم وقتی شاهده با چی کار کنه.
دیدیم این خانمه مثل که اصلا نمیخواد این تصادف رو همچی کنه. ماشینم مال فلوریدا، ماشین فلوریدا جلوش نمره نداره، تگ نداره، فقط عقبش داره. بعد من وایسادم، این خانمه دید، ما دیدیم وایساد و آمد پایین، گفت که من زدم به چیزی؟ گفتم بله، صدایی که آمد اینا شما اون بالا تکون نخوردی؟ بعد اومد گفت ماشین من چیزی نشون نمیده. گفتم بیا اینها، بیا نگاه کن، این بغلت یه آهنای هست میذارن مثل رکابه که برن، یه ماشین گنده ای بودا. بعد اینا بعض وقتا میبرن فنراش هم میبرن بالا، اونایی که تو ایران تو کار کامیون اینا بودن واردن، خاورا مثلا میخریدن لاستیکش بزرگ میکردن، ایران مثلا ماشینای لاستیک 10 20 میکردن 12 24، میگفتن اسب باید پا بلند باشه و اینا. اینجا طرف میره 2000-3000 دلار میده فقط فنر و اینا میخره، ماشین میبره بالا. خیلی هم اینا از لحاظ ایمنی ترمز و سرعت و همه چیشون میرزه به هم، خراب میشه، پلیس هم باید بگیره، ولی دیگه خسته شدن نمیگیره. گفتم خانم با این آهن بغل زدی، این بدبختم ماشینش هاندی جلوش پلاستیک، ماشین های این روزا همچین که یه چیزی میگیره بهش هم میشکنه، هم این چون فشار آورده بود مثل صدای انفجار، این لامپش و اینا شکسته بود اینا. بعد گفت که نه من که چیزی نمیبینم. گفتم ببین ما دیدیم، حالا شما میخوای به نظر من یه کاغذی بنویس بذار رو این ماشین هم مال هر کیه، بالاخره اونم وقتی میاد، خود شما هم انتظار داری اگه یه نفر زده به ماشینه بنویسی من زدم به ماشینه، با من تماس بگیر. خانمم نوشت و اینها. ما گفتیم که دوباره ما ایرانی گفتیم نکنه حالا این یه شماره علکی نوشته باشه، چون نوشت با انگلیسی، نوشت که من زدم به ماشین شما با این شماره تماس بگیر. حالا دیروز هم اینجا قرار بود بارون بیاد، یه میلیون دستمال کاغذی نوشت گذاشت جلو برف پاک کن. ما چرا راستی میگیم برف پاک کن، بارون پاک کن نیست. در هر صورت ما اون باز ایرانی بودن و فضولی و دخالت تو همه چیز و اینها، یه عکسی از ماشین این گرفتیم، آمدیم یه کاغذم نوشتیم گذاشتیم روی آینه، این که اگه بارونم زد خیس نشه که من شاهد بودم ماشین زد به ماشینت، این خانم شماره گذاشته، اگر اشکالی بود به ما زنگ بزن. دیشب ساعت 10 شب یه نفر برای من تکس فرستاد، ببخشید که من مزاحمت شدم این موقع دیر، من از 10 صبح تا 7 شب کار میکردم، وقتی آمدم بیرون دیدم ماشینم این چیزا شکسته و شما لطف کردی کاغذ گذاشتی. یادتون باشه بعضی وقتا دردسر میشه، یقه خودتونو میگیرن و بعضی وقتا ماها به خودمون میگیم آقا به من چه، ولش کن، ولی اون وجدان و شرف و اینا آدم گاهی وقتی نمیدونه چی کار کن. خلاصه من برای ایشون نوشتم که بله من شاهد بودم و اینجوری شده، حالا شما میخوای به اون خانمه زنگ بزن که مال فرودیدا بود، شاید بیمهشو بده و شما اینا. گفت نه، معلوم بود جوون بوده هر کی تکس زده بود. گفت نه، من مادرم بهم گفته که به بیمه خودمون زنگ بزنیم، بیمه خودمون اونها چی میکنن؟ کار بسیار عاقلانه ایه، شما به بیمه خودت زنگ میزنی، از این نترس که بگو آقا من بیمم میره بالا. بله ممکنه بیمت بره بالا، ولی دردسرت کم میشه. بیمه ها وقتی ماشین تو میبرن یه ماشین رنتال بهت میدن، ماشین تو مجبورن قطعات اصلی استفاده کنن، اون شرکتی که درست میکنه از این صافکاری های کنار خیابون نیست، با گوشکو یا با نخودکو شیرازی ها از بس خوراک سالم میخوردن. مینا خانم کجا رفتی؟ الان چند مدت دیگه از آلمان تماس نمیگیری. نمیگفتن گوشکوب، میگفتن نخودکوب. خلاصه اینه، حالا این آقا از USAA فلان زنگ میزنه، این بیمه ایه که اون وقتا فقط ارتشیا میتونستن بیمه داشته باشن، الان شروع کرده همه میتونن. مثلا مثل گایکو اولاش شروع شده بوده گویا فقط برای کارمندای دولت بوده، الان 75 سال گذشته همه رو میاره. آقا خلوتی که بیشتر راجع به این حجاب اجباری و اینا میدونه، میگه که کشف حجاب اجباری رضاخان باعث شد چادر تبدیل به سمبل انقلابی شود و عامل اصلی حجاب امروزی همان آقا رضا است. یه دوستی دارم دکتر از فلوریدا، امروز نوشته بود این اوباما رو شما میس نمیکنی؟ گفتم دکتر جون شما که میدونی اگه من امروز اسهال گرفته باشم تا میام مطبه میگی ظهر دیروز چی خوردی، اگه امروز هنگاور داشته باشم سردرد میگی دیشب چی خوردی، میگم مشروب زیاد خوردم.
آقا این بدبختی ترامپ که نصیب ما شده که دقیقا عین اسهال هست، دقیقا عین دلدرده، دقیقا عین تهوع هست، نتیجه اوباماست. اوباما رئیس جمهور خوبی نبود. اوباما برای که ثابت کنه به سفیدا که من سفید هستم با شما هستم، پدر مردم رو در آورد. برید توی اینترنت بزنید ببینید اوباما چند نفر رو از این مملکت اخراج کرد، اوباما جنگ ها رو چجوری بیشتر توسعه داد. ولی ما احساساتی هستیم. خب اون روز سکویی میاد میخواد بی احترامی کنه به اوباما، میگه اوباما و کل حسین، مش حسین، کربلای حسین. احمق نمیاد دو تا چیز رو باز کنه توضیح بده. بعد امروز همشون به این ترامپ شالاتن میگن عالی جناب ترامپ. آقای مانوک خدا بخشیان که دیگه از همه بهتر میگه این ترامپ. دیروز یه رادیویی داشت باهاش مصاحبه میکرد یا برای من مصاحبهش فرستاده. آقا اصلا این مانوک خدا بخشیان واقعا فکر کنه فالگیره. حالا فالگیرا یه 5% شک میذارن، ایشون 100% فال شما رو میبینه و دنیا رو هم میدونه چه خبره، ولی از روزگار خودش خبر نداره. آقای مانوک خدا بخشیان هر وقت جرأت شهامت پیدا کردی بیا با هم دو کلمه صحبت کنیم. اینم از خب چی بود عطا خان رو بهتون نشون دادم. بریم سراغ آقای آرمان نیکدل. ایشون هم لطف میکنه برای من ویدیوهای میفرسته. البته این دوستان ویدیوهایی رو که جالبه میفرستن. فرخ هر چی دستش میاد برای من میفرسته. فرخ از فیسبوک من به عنوان آشغالدونی استفاده میکنه. اگه اشتباه نکنم مثلا مانوک خدابخشیان هم برای من فرستاده. آقا من برنامه مانوک خدابخشیان نگاه کنم چیزی ازش یاد میگیرم؟ بله یاد میگیرم مثل اون نباشم. ادب از که اون وقتی از بی ادب. بله بذارید ببینیم این آقای آرمان نیکدل چی میگه. نوشتم دو تا ویدیو بذارید بیارمش توی مسنجر. ای مردشور این مسنجر و پسنجر و اینا رو ببره که این آمده. ببخشید یک پیشنهاد سازنده به شاه اللهیا و سلطنت طلبان آن شنیده است که در اقصای غور نت. این چیزی من از بیابان نمیدونم. پس از محمد بهنیا دفاع کنیم. این چی بوده که من نوشتم آقای آرمان دو تا ویدیو بعد اینقدر ماشاءالله ایشون ویدیو فرستاده از امکان پذیر نبودن رفتیم. اوکی این برد منو تو اول ویدیوهای شما. ولی اینه کیمیا کانال. آها این یه خانمی اینجا میگه از مدیران ارشد همه ماشاءالله مدیر ارشدن. ما مدیر اون روبروی ارشد میشه چی؟ مثلا اون یکی اگه اکبره میشه اصغر. حالا ارشد روبروش چی میشه؟ ببینید این خانم از مدیران ارشد. گوش کنید. کانال‌های سلطنت طلبی. کانال‌هایی که سعی کردن در سطح بالا. ببخشید. کیمیا هستم از مدیران ارشد کانال‌های سلطنت طلبی. کانال‌هایی که سعی کردن در سطح بالا تصمیم سازی و جریان سازی بکنن. با همه مراقبت‌هایی که اولا میگه من کیمیا امیر ارشد هستم. از مسئولین ارشد ما در سطح بالا تصمیم سازی تصمیم رو میگیرن خانم. برنامه سازی بله ولی تصمیم رو میگیرن. حالا اینا میگه ما میخواستیم در سطح بالا. درست یاد این بی سواد وطن خواه میفتم که میگه شما از اون پایین نگاه نکنید بیاین این بالا. یعنی مثل این یه دوای چیزی کشته باشید از اون بالا. دوباره از اول براتون میذارم این بار هیچی نمیگم. گوش کنید. کیمیا هستم از مدیران ارشد کانال‌های سلطنت طلبی. کانال‌هایی که سعی می‌کردن در سطح بالا تصمیم‌سازی و جریان‌سازی بکنن. با همه مراقبت‌هایی که انجام دادم در مورد تلگرام و آیدیم بازم شناسایی و دستگیر شدم. با این حال من متوجه شدم که چند ماهی که زیر نظر دارنم و همه حرکاتمو می‌دونن چیه و و هممونو میشناسن، میدونن از کجا میایم و به کجا میرم و کجا هستیم. من گفتم هیچی نمیگم. شما باور کردی که من بتونم هیچی نگم. میگه من متوجه شدم چند ماه زیر نظر هستم همه حرکتامو. خب احمق باید باید روش تو عوض میکردی. مگر اینکه میخواستی دستگیر بشی
شما فردا سر از وایس آف امریکا و نمیدونم آمد نیوز، رفت نیوز بفهم. مدرکم سیکته ولی تونستم تو اتاق فکرشون عضو بشم و فعالیت داشته باشم. اولش برام یه سرگرمی. دوستان این مدرکش سیکله، وقتی رفته با شاه اللهیا این در سطح بالا فعالیت میکرده. حالا ببینید شاه اللهیا بیچاره چقدر کم سواده، یعنی بی خود نیست. شاه با نداشتن دیپلم شاه شد. این خانم اولا من نمیدونم این پیچوندنش توی ملافه میگن چی میگن، این چرا این چیزه رو پوشیده. بعد میگه من مدرکم سیکله ولی رفتم اون تصمیم گیری ها در سطح بالا. ببینید واقعا اونایی که به این رضا پهلوی به دیگران دلخوش کردن چه بیچاره هایی هستن. بیشتر من بعد مرتبطو قرار گرفتم، گوشت کردم، بزرگ شدم، حس کردم نه این یکی خدا وکیلی من قبول دارم. اگه نگاه کنید ببینید چقدر رشد کرده. چیزی که هست رشدش ارتفاع، از ارتفاع نبوده، از پهنا بوده. اینجا میگن وید میگن طول، عرض، ارتفاع. ایشون عرضش خیلی پیشرفت کرده و زیاد شده. کمبودا داره برطرف میشه. شده بود یه احتیاط کسی شبیه منفاده نمیتونستم ترکش کنم. آها کمبودا داره برطرف میشه. چه کمبودی برطرف، چه کمبودی اون موقع شما احساس میکردی که حالا داره برطرف میشه؟ خب اینو داشته باشی. اون کسی که برای من اونو فرستاد که ببین آقا رضا حرف همو میفهمن، مدرکشون برابر بوده، با شازده هم رده بوده. میگه بابا زری خانم دفعه دیگه من شما رو بلاک میکنم چون گفتی من مفتخورم، به من خیلی برخورد. نه منا، گفتی خودت مفتخوری. خب چرا مفت میخوری؟ وقتی میای برنامه رو نگاه میکنی حمایتم بکن. بله خیلی از دوستان هستن به من میگه آقا اگه اومدی فرانسه حتما بیا خونه من. میگم بابا حالا فکر کن یه نهار یه شام فرانسه بفرست بیاد اینجا. اوکی اینو داشته باشی. این خلوتی هم یک بلاییه. میگه خب اینا سوادشون باید در سطح هم باشه، باید در سطح رضا پهلوی باشه و اینا که بفهمن. وای وای به تو تنها ارزش یا نه ارزش، وای وای به تو تنها ارزش یا درزش. شاه اللهی احمق، قشر عوام الناس احمقن. عوام الناس یعنی مردم، اینجوری به همه توهین نکن. خب حالا میبره بهتون یکی از این برنامه های طرفداران پادشاهی که ببینید با عظمت واقعا نگاه کنید دوستان ببینید چه عظمت. سلکت آب نوشته بالاش سند صندلی های خالی بن در جرمنی. بعد تازه میگه پخش زنده از مراسم یاد بوده هشتمین سال روز بخش دو، یعنی اول برنامه هم نبودی که همه نباشن. شاپور علیرضا و فلان اینها. شما اینو داشته باشید بریم با هم ببینیم و صداش هم باز کنم. تزارشای بزرگ وقتی که در ترکیه اومدی این صنایع ترکیه چقدر در زحمت میشن اومد اولین کار کردن به مملکت مادر و دخترانش در یک مراسم میکن تو باید به اجام بیاری. خیلی آخوندا اعتراض کردن ولی جرعت اینی که کاری بکنن. دوستان صندلی ها رو نگاه کنید. خلاصه یه ساعت خورده پیداش کنید، نگاه کنید، بخندید و ببینید چقدره. میگه شاه رضا شاه رفت ترکیه. اولا رضا شاه تمام عمرش یه مسافرت خارج رفت، اونم رفت ترکیه برای که بلد بود ترکیه حرف بزن. بعد میگه وقتی رفت اونجا دید زنها چقدر زحمت بکشن، نمیگه دید ببینید چقدر آزادن. وقتی آمد زنش و دخترش و اینا رو گفت حالا بیان روسریتون در بیاریم بریم تو خیابون. نیومد بگه منم مثل آتاتورک میخوام رئیس جمهور باشم، منم مثل آتاتورک میخوام پدر ایران باشم،
منم مثل آتاتورک نمیخوام بافور بکشم و زمینای مردم رو بالا بکشم. همش کشیدن کشیدن. ببینید چه مزخرفاتی میگن تو این برنامه ها. یه احمقی میگه، چهار تا احمقترم احسن به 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 براش دست میزنه. این تو آلمان ها، آلمان مرکز ایرانی ها. ببین چند نفر جمع شدن، 12-13 نفر. اون 12-13 نفر که جمع شدن، یکیشون مسئول این بوده که مثلا آب بیاره پول میگیره، یکیشون مسئول این بوده که 4 نفر پیدا، یکی هم که صداقت داره میگه که مفتخور هستم، شما میخوای بلاکش کنی؟ راست میگی، راست میگی. وقتی راست میگی خانم زری تننازی، بابا چقدر شما طرفدار داری. این همشهری ما آقای خوشنودی از کالیفرنیا میگه حالا یه ایرانی پیدا شده گریوزاری نمیکنه، دروغ نمیگه، بگه من پول ندارم به دیگران کمک میکنم فلان. راست حسینی میگن یا لوری، لوری یعنی ساده و حقیقه، میگه که آقا من ایرانی هم مفتخورم، نمیخوام پول بدم. اوکی باش، نمیخواد بریم. مرسی آقا مجید خوشنودی. اوکی اوکی اوکی. دوستان عزیز بستتون یا بازم بهتون نشون بدم؟ ببینم اینجا نوشتم آرام نیکدل 2 تا پیام فرخ سپهرا رو پخش کردم. سعید کاووسی هم یه ویدیوی گذاشته که بهتون نشون بدم. اجازه بدیم ببینیم خلوتی چی فرستاده برامون. آها خلوتی. این جبهه ملی بعد از چند هفته که ما گفتیم آقا یعنی چی این جبهه پنجم، جبهه ششم، گویا اینا تا قبل از انقلاب فقط جبهه چهارم داشتن، بعدن چیز شده، حالا یکی یکی دارن طول و تفسیر که حالا بفهمید چرا جبهه ششم به وجود آمد. اول هی میگفتن نه همه یکی هستیم، حالا میگن نه اونا یه سری. ببینید این کلمه اصولگرا و اصلاح طلب خراب شده. وقتی یکی میگه اصولگرا، حالا اصولگرای مذهبی آخوندا میشه بنیادگرا فناتیک، بعد اصولگرای جبهه ملی میشه اونایی که به اصول اولیه پایبند بودن. این دوستانی که از مجاهدین جدا شدن اینا اصولگرا هستن، اون سازمان اولی رو دوست داشتن. در اصل وقتی میگیم یکم دقت کنید که یعنی چی، خودتون مترادفش رو پیدا کنید. میگه که یه مصاحبه رو من گذاشته بودم آقای ادیب برومند با بیژن مهر، و بیژن مهر آدم جالبیه، من یه بار اینجا دیدمش سال 2003. و این همه جبهه ملی ایران میگن ما اینایی رو که خارجه قبول نداریم، ولی ایشون باشون وقتی مصاحبه میکنن میگن شما استثناء هستی، ما اونای دیگر قبول نداریم. این همون بدبختی ما ایرانیان که باید بگه آقا ما شما رو قبول نداریم. شما اگه جبهه ملی هستی آقای بیژن مهر، باید زیر پرچم و زیر پوشش جبهه ملی ایران عمل کنی. بله اونا در داخل نمیتونن عمل کنن، شما اینجا خارج عمل کن، ولی شما میگی من سردبیرم، من رئیسم، همین 12 یا من هم بودم برای ساندویچ تفریح میرفتم. میگه من اگه بودم اونجا برای ساندویچ تفریح میرفتم. میگه همین 12 یا 13 نفر هم همدیگر را قبول ندارن. باور کن نصف بیشتریشون آمدن ببینن چه خبره. نمیخوام بگیم جاسوس و مزدور آخوند هستن، آخوند احتیاج نداره. این روزا که دیگه هر کی میره میگیره برای اونا میفرسته، آخوندم میشین تو خونه نگاه میکنه. در هر صورت میگه خدا رحمتش کنه، اینم بالاخره اسرائیل توانست راضیش کنه بره. وای ولی آدم فهمیده ای بود، شعرهای خوبی هم داشت. راستی این حضرات رو دیدی؟ یه سوال ازشون بپرس. بپرس آمنشته راستی اگه این حضرات رو دیدی یه سال ازشون بپرس. بپرس بلفرض که فردا آخوند با تمام شرایط شما موافقت کنه و اصلا بگن ما میریم نجف، شما بیایید بنشینید سر جای ما، با توجه به اینکه همگی شما اقلا 70 سال سن دارید و باید به فکر پروستات و آلزایمر باشید، یه لیست برای رئیس جمهور و معاونت ها و وزرا لطفا اعلام کنید، اصلا ببینیم شماها اگه سرکار بیاید انتخابتون چیه. ببینم اینا اصلا میتونن 30 نفر آدم سالم و کارآمد و مورد تایید مردم را ارائه کنن. آها مدینه گفتی و کردی کبابو، این همون سوالیه که من
از این دوستان میپرسم، میگم آقا شما که یه سازمان داری، شما که 10 تا سازمان داری ولی یه نفر چی میگن فالوور نداری، میخوای چه کار کنی؟ در صورت دوستان عزیز، من 2 ساعتم قبل از برنامه خودم برنامه داشتم با کانون آوا، آقای محمد رزاقی و آقای منصور نظری، هر دو از پاریس زیبا با ما بودن. اون برنامه رو تا 1-2 ساعت دیگه روی کانون آوا روی بایگانیشون قرار میدن. ما هم تا هفته آینده هر روز حداقل 1 بار 2 بار گاهی وقتا هم 3 بار نشون میدیم از تلویزیون مردم، مردم tv.com. روی یوتیوب هم بلافاصله شما بزنید کانون آوا، ویدیوهاشون میاد، میتونید ببینید. و اما این سعید کاووسی فیسبوک ویدیوی آب، ببینیم که کاووسی کجاست. کاووسی به یکی از این دوستان به اصطلاح جدا شده از مجاهد گفتم که حاضر، گفت آقا من از این کلمه حاضر بدم میاد، برای که 30 سال ما رو اونجا هی حاضر قائب، حالا دیگه من برای شو میرسم آقا آماده ای؟ و تا میگم آماده ای یادم با اون شعاری میفته، میگم نمیدونم ای لشکر صاحب زمان آماده شو آماده شو. عجب ملت بدبختی هستیم، از هر طرفی میریم به یک مشکل بزرگی برخورد میکنیم. یکم صبر کنید تا من این ویدیو رو بیارم بهتون نشون بدم. و آها، 2 تا ویدیو، اول این یه بار دیگه بهتون نشون دادم که اینم مثل سازمان مجاهدین که وقتی مثلا این مردی که بولتون میاد میگه ما تا قبل از سال 2019 در ایران جشن میگیریم، یکی از اون حضار نمیگه آخه چجوری، بعد آخه مردک، بعد دفعه دیگه که میان نمیگن آقا پارسال هم همینه گفتی. این آخونده هم اینایی که پای منبرشون میشینن از خود این کمتر میفهمن. کسی که آقا برای توالت رفتن، حالا اون وقتا میرفتن میپرسیدن، حالا لابد زنگ میزنن به دفتر اینا، کسی که برای همخوابی با همسرش از اینها، این فتوا نه، یه چیز دیگه بهش میگن. شما میپرسی بگید دیگه، بنویسی از اینا افاضه فلان، اونا فتوا میدن که مثلا برای این کار این کار انجام بدی. حالا دوستانی که تعجب میکنن از مزخرفاتی که آخوندا میگن، من نمیدونم شما چرا تعجب نمیکنید از اونایی که میرن پای منبر اینا میشینن، یا منبر اینا، منبر میگن درسته، که یعنی من بر نشستم اینجا، من بر اینجا. حالا گوش کنید، اومد پیش امام سجاد علیه السلام، گفت آقا یه سری ها کنار علقمه بالای 2000 نفر افتاده بودن، مرده بودن، به اندازه بند انگشتم رو بدنشون زخمی نبود، اینا به چه مرضی مردن؟ فهمود عموجانم که داشت میرفت کنار علقمه نگاه کرد، اینا غالب تویی کردن، مردن. دوستان یکی به این نیست بگه آخه پوفیوز، این امام حسین کنار نهر علقمه تو دیگه همه تو زمستون شلقمه چرا از این هنرها نداشت که اونجوری با اون وضع فضاحت بار به دست یزید کشته شد؟ خب اب نداره، اینا از این ور دروغ میگن، کمپوزیسیون ما از اون ور دروغ میگن، وای به حال من و شما. حالا ببرمتون ایران. استفتا، خیلی ممنون، حالا میگم. من معلم روستای دستگیر ناگرد هستم، متاسفانه آب شرب اینجا خیلی غیر بهداشتیه، ما معلم مجبورین آب خوردن و از شهرستان منوجان بیاریم، یعنی 300 کیلومتر برتر، هر هفته یه دبه با خودمون میاریم، در آخر هفته دوباره برن دوباره میاریم، و این خیلی برای ما سخته. بعد آب شرب خیلی بده، وقت بیماری مثل کلی در میاره، یا مثلا معده در میاره، بچه های اینجا ما همه کلی در دارن، یعنی اکثر دانش آموزای ما همه کلی در دارن، بخاطر همین آبشه. هیچ مسئولی ما سر نمی. خب حالا که آقای فرخ هم دیگه فهمید که ما طرفدار آخوندا هستیم، من یه سوالی از شما دارم. کدومتون یادتون میاد کلاسای نهم دهم به ما یاد دادن اگه میرین یه جایی آب بده، شن و چوب و لایه نمیدونم ماسه و سنگ و اینا رو بریزید به ترتیب؟ این آقای حکیم الهی، وقتی هم میگم حکیم الهی، یا من نهم هفتم بودم یا هشتم، هم نهم یا نهم، اینجوری به ما یاد میدادن که فیلتر درست کنیم. این آقای معلم
آقا گور پدر آخونده، آخونده جاکش، پدر سوخته، همشون اصلا شما برین بکشید. اصلا من فتوا دادم شما برین بکشید. این دوست اون آقای آژنگ وقتی رفت ایران همه رو بکشه. اون فاضلاب که می‌خواست همه اینا رو به درخت آویزون کنه. ولی آخه دوستان از خودتون سوال کنین، این معلم از خودش خجالت نمی‌کشه؟ میگه من از اون جایی که میام 300 کیلومتره هفته یه دبه آب برای خودم میارم، دوباره هفته دیگه که میرم برای خودم آب میارم. خب آقا این آبی که اینجاست بشینید یه فکری بکنید، فکر کنید زندگی مثل قبیله‌ای اونجا. همینجا شما وقتی میری از شهر بیرون توالتشون رو میدن تو حیاتشون، بهش میگن سپتیک تنگ. آب از چا میگیرن؟ آبی که میارن بالا بهش میگن آب سنگینه، hard water یا سخته. این آب با یک دستگاهی نمیدونم نمک و فلان اینا درستش میکنن. همش نشستیم میگیم دولت به ما بده، دولتی که خودمون میدونیم پدر سوخته، دوست جاکش، آدم کش، جانیه. عجب ملتی هستیم. آبمونو میگیم اونا بدن، نونمونو میگیم اونا بدن، مدرسه‌مون بخاریش خراب میشه، معلمه با افتخار میاد یه تشتی روشن میکنه، فیلم میگیره، بعدم هفته دیگه میگن آتیش گرفتن. آقا یه قرمساقی تو این ده یه بخاری نداره که بخاریشو بده با بچهش که میاد مدرسه روزانه هر کدومشون یه بخاری بدن. حالا هی شما بنویسید سربی مامور رژیم جمهوری اسلامی، خاک بر سر منو، خاک بر سر شما و خاک بر سر آخوندا. آقا ایرانی بودنمون اینا کجا رفته؟ یه وقتی وقتا میخواستیم ما برسن بریم این تل برنجی یا تل برنجی، من نمیدونم این خوشنودی و خلوتی اینا سنشون قد میده یا نه، یه جایی بود اون ور قصاب خونه میرفتی به طرف پایگاه، ما حدود یک ساعت دو ساعت با دوچرخه میرفتیم از اون پایینا فلکه خاتون و شیشیگری و اینا میرفتیم اون پشت پایگاه میرفتیم، یه جایی برکه انقدی بود آب بود و نیلوفر و اینا میافتادیم توش. خب ما برای یه صبح تا عصر که میخواستیم بریم اونجا میرفتیم از این بسته های یه چیزایی بود بادمجون کنسرو میگفتن، کن میگن، کارون دو تومن میدید. آقا شما داری میری یه جا برای نصف روز یه روز میخوای بمونی، وسیلت رو میبری. شما معلم اونجا هستی میری میخوای اونجا زندگی کنی، وسیله نمیبری. نعوذ بالله. آخونده میدونه مزخرف میگه، اما اون پامنبری ها نمیفهمن. درست میگه درباره اون که گفتن این چی میگن که اون فتوا میده، آقای خلوتی میگه بهش میگن استفتا، از کلمه طلب فتوا کردن، یعنی پرسش استقنا یا این کلمه رو بعضی وقتا وقتی عوضی بگی خیلی خطرناک میشه. آخونده میدونه من پرسش فقهی استفتا، استقنا که اون یعنی غنی بودن. مهم نیست، مهم اینی که طرف میخواد میخواد خونه بخره، میره میگه من اومدم استخاره کنم، خونه بخرم یا نخرم. خب باید پول بده به این آخونده بشینه تو نوبت، بعد اونم یه برگی براش باز میکنه میگه خوب اومده برو بخر، این ماه نخر، صبر کن، ماه دیگه که خونه گرم شد حالا تو میتونی به اون آخونده فوش بدی، بگی ده یوستو که به من گفتی نخر، الان خونه مثلا 200 میلیونی شده 300 میلیون. خب اینم از این. تل برنجی رفتی؟ تل برنجی ما میرفتیم از اونجا این گلای نیلوفر رو میچیدیم، میکردیم توی گونی، بعد میآوردیم با آقا محمد عطار دم مسجد قوام و دم درشیخ و اینا میفروختیم، پایین تر از درشیخ به طرف اسکندری. عجب عجب جونورایی بود. دوستان عزیز، تا حالا فهمیدید که ما آلمان انگورچینی میکردیم، ایران گل نیلوفر کش میرفتیم، دیگه از این خط استفتا باریکلا. این خلوتی معلم خوبیه، چون میبینه من نمیتونم این فارسی و نقطه رو بخونم، قشنگ آمده استفتا. چند بخشه یادتونه؟ اینجا میگن سیلاب، فکر کنم تو ایران میگفتن چند بخشه. آب یه بخشه، بابا بابا دو بخشه، استفتا مثل استفراغه. میگه اینا استفتا میکنه، اونم جواب میده. دوستان عزیز جزاتون، من برم ساعت 4:45، یعنی 8 دقیقه اینجا، 45 دقیقه اونجا، 53 دقیقه که گذشت، میایم با آقای پرویز مینویی.
آقای پرویز مینویی هم دوستانی که طرفدار پادشاهی هستن بیان و لذت ببرن. ایشون دوست داره چیزایی رو بگه، ایشون دوست داره بگه که در زمان شاه همه چیز خوب بوده، حتی اونایی که رفتن که خود ایشون هم یکیش بوده میگه ما به اشتباه رفتیم دنبال مصدق، ما به اشتباه رفتیم دنبال انقلاب، اونم داریم. به این میگن تلویزیون مردم. من حرف خودمو میزنم، آقای مینوی حرف خودشو میزنه، آقای فرخ حرف خودشو میزنه، ولی چون تو برنامه منه من نظر خودمو میدم، فرخ ما رو میچسبونه به آخوندا. آقا فرخ تو رو خدا اگر میتونی از آخوندا یه پولی بگیری 25%، آقا 30%، مرد توش 35% شو بهتون میدم. 100 دلار از آخونده بگی 35 دلار مال شما، 100 هزار دلار بگی 35 هزار دلار مال شما. آقا دیگه از این بهتر؟ خب میگه دیگه شده جز به شهر و شهرک تلبرنجی کجا بود. آقا همون موقع هم چیزی نبود، میرفتیم بالا یه سنگی، حالا یا شیرجه میرفتیم یا با ته میپریدیم، چیزی نبود، یه برکه انقدی بود ولی قشنگ بود، مخصوصا برای شیراز که به اون صورت مثل شمال و اینها سرسبز نبود و آب نداشت و اینها، چه راه بدی هم بود. وقتی میرفتی یه پشایی بود، راستی چرا شما مثلا ما فکر میکنیم این پشایی که میره تو چشم ما شوره، چرا فکر میکنیم ما مزه پشه رو میفهمیم وقتی میرفت تو چشم ما؟ در هر صورت یادش بخیر. خیلی ها اینقدر زجر میکشیدیم، بعضی وقتا من که کوچیکتر از داداشم بودم با می نشستم جلوی دوچرخه، اوه این میله اینجوری میشناسی کج. خب دوستان عزیز قصه ما همین بود. سعید کابوسی هم ویدیوشو نشون دادم، ممنونم از سعید، ممنونم از آقای آرمان میکتر، ممنونم از آقای عطا کوسری، ممنونم از اون دوستمون که ویدیو این آخوند رو فرستاده. شاد نخواد یه چیزی که فراموش کردم ببخشید، امروز زلزله‌ای به شدت 5.9 ریشتر در گیلان غرب کرمانشاه به وقوع پیوست، از ضایعات تلفات خبر ندارم. میگه این فرخ میگه باور کن من اگه گرفتم پول از آخوندا خبرت میکنم. دمت گرم. اگه منم یه چیزی میگم تو فکر کنم بهتر از همه اینا منو میشناسی. به قول دوستان دیدی میگه آقا این دیگه بالا و پایین زیر و روی من رو میدونه، هم از رنگارنگ منو میشناسی هم قبلا. در صورت ممنونم، خوشحالم که با ما هستید. اگرم من یه وقتی یه چیزی میگم در برنامه ها به دل نگیری، درسته میگم این ضرب المثل به در نمیخوره، ولی ما این ذات معلم بودن و اون ضرب المثل بد چوب معلم گله هر کی نخورده خله همینجوری همراهمون میاد، باید عوضش کنم، بگن آقا اون معلم خله که فکر میکنه چوبش گله. چوب میزنی چرا؟ بیا مثل آدم حرف بزن. روز روزگار بر شما خوش. شما میتونید مهمون برنامه ما باشید، میتونید خودتون برنامه داشته باشید، ولی یادتون باشه مهمون مثل نفسه، همینجوری که میاد باید بره. اگه آمد و موند خفه میشی. الان امتحان کنید بعد از برنامه من نفستون رو بگیرید ولش نکنید، خفه میشید. میگن اینجا آمریکا میگه مهمون مثل ماهیه، وقتی میاد خیلی خوبه، دو سه روز اگه نگهش داری بو میده. باورتون میشه این ضرب المثل تو تمام دنیا نزدیک به هم هستن. مرسی که با ما بودید. ببرمتون به این پنجره رو به در، که چی میگه این نوریزاده؟ گفتم چی میش میگن؟ میگن دروغگوی الکذاب، نوری الکذاب. اینم پنجره به رو به دیوار خونت. خدا نگهدار، با امید دیدارتون تا چند دقیقه دیگه. 57.45 48 دقیقه دیگه. مرسی. اند یکی یکی اند اندش اینم اند